پلیس با یه جسد روبرو شده و 3 نفر هستن که باید باهاشون صحبت کنه. 2 زن و 1 مرد. اولی میشل بود، زنی که یه بریدگی بزرگ و عمیق بین ابروهاش داره و خون همینطوری از وسط صورتش سر میخوره و میریزه پایین تا نوک بینیش. نفر دوم مردی بود به اسم فیبین گونزالس. یه چشمش کبود بود و یه شکاف عمیق روی ابروش داشت. فیبین دوست پسر میشله و با هم توی یک خونه زندگی میکنن. زن سوم جسیکاست، کازین فیبین. جسیکا تازه اومده بود توی خونه میشل و با این 2 نفر زندگی میکرد. جسیکا هم قوزک پاش شکسته. هر کدوم از این 3 نفر یه جوری زخمی شدن و هیچ کدوم هم حاضر نیستن توضیح بدن که چی شده. یه نفر کشته شده و جسدش به بدترین شکل ممکن تیکه تیکه شده، اونم درست تو آپارتمانی که دارن با هم زندگی میکنن. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. بچه‌ها قبل از شروع پرونده یه چیز نشونتون بدم. چارلی مشروب و مزه مشروبش آورده. این ویسکیه، البته اسباب بازیه ها. اینم چیپسه که البته اینجاش پاره شده. مدیونید فکر کنید چارلی پاره کرده، اصلا پاره بود موقعی که خریدیمش. خلاصه چارلی امروز با ویسکی و مزهش میخواد ما رو همراهی کنه. چیز دیگه ای که میخوام بهتون بگم، الان که شما دارید این ویدیو رو میبینید تو روز تولد منه و امروز تولدمه و من خیلی ذوق دارم که توی روز تولدم دارم براتون پرونده میذارم. میتونیم این روزو با هم پرونده کاور کنیم و در کنار هم باشیم. و مورد آخر که مربوط به پرونده است. باید بگم که ما امروز میخوایم یک کیس خیلی پیچیده رو با هم دیگه بررسی کنیم. پرونده‌ای که توش حرفای متفاوت خیلی زیاد زده میشه. و اگر چیزایی که من دارم براتون روایت میکنم توی صحبت‌ها زد و نقیض شنیدید، اینا از سمت من نیست و من چیزی رو اشتباه یا جابجا به شما نگفتم، بلکه اینا اتفاقات و حرف‌های اشخاص این پرونده است. در واقع صحبت‌ها و شهادت‌های کاراکترها توی کیس امروز خیلی با هم دیگه فرق دارن و میخوام به همه چیز، به همه جزئیات با توجه دقت کنید. کیس امروز از اون کیساییه که باید خیلی بهش دقت کنید، چون هر چیزی که همون لحظه میگیم ممکنه چند لحظه دیگه برعکسش زده شه و به اون چند لحظه قبل هم مربوط باشه. بریم سال 2016. نیو مکزیکو، شهر آلبوکرکی. گفتیم پلیس یک جسد پیدا کرده بود. جسد متعلق به یک دختر 10 ساله بود به نام ویکتوریا ماردنز و مادرش میشل بود، یکی از همون شخصیت‌هایی که اول پرونده ازش صحبت کردیم تو اینترو. جسیکا کازین فیبین اولین نفریه که میبرنش برای بازجویی، چون اون روز اون از همه بیشتر مراقب بچه بوده. اما قبل از اینکه حتی بخوان شروع کنن و سوالی ازش بپرسن عصبانی میشه. Why I'm being treated like this? Again? You're being arrested, all right, for murder. Why am I being arrested for murder? All right, There's 3 other people in that house. You're getting me for murder? You're like violating my whole fucking rights, dude. Go find a fucking killer, dude. Go find a motherfucking killer. جسیکا با عصبانیت به پلیس میگه که چرا دارید منو دستگیر میکنید؟ توی اون خونه 3 نفر دیگه هم بودن. برید اون قاتل لعنتی رو پیدا کنید به جای اینکه وقتتون رو بذارید برای دستگیر کردن من. شما دارید حقوق منو زیر پاتون میذارید. برای اینکه تا آخر پرونده ما با 4 تا اسم کار داریم، یک بار دیگه من میخوام اسم‌ها رو توضیح بدم که قشنگ براتون جا بیفته و شخصیت‌ها رو قاطی نکنید. قربانی ما یک کودک 10 ساله است به اسم ویکتوریا. مادرش اسمش میشله که با دوست پسرش فیبین دارن با هم توی یک خونه زندگی میکنن و فیبین یک کازینی داره به اسم جسیکا. اوکی، این از این 4 تا اسامی. پلیس به جسیکا میگه که ما نیاز داریم دی ان ای تو بگیریم و جسیکا نمیذاش و پلیس میگه که نمیتونی قبول نکنی، ما حکم داریم. جسیکا هم با عصبانیت میگه خب معلومه که دی ان ای من همه جای اون خونه پخش شده و توی اون خونه است، به خاطر اینکه من داشتم تو اون خونه زندگی میکردم. اما بیایید الان یکم بریم عقب‌تر و ببینیم ماجرا چیه، چی میشه که اصلا پلیس میاد. ظهر همون روز مامورا به واحد 808 فراخونده میشن و بچه‌ها اوضاع اون خونه واقعا به هم ریخته بود. یه زن و مردی که ما الان میدونیم اسمشون میشل و فیبینه بیرون از واحد وایساده بودن، به پلیس میگفتن بهمون حمله شده و صورتاشون
لباساشون خونی بود. به پلیس میگن دختر میشل یعنی ویکتوریای 10 ساله هنوز داخل آپارتمانه. پلیس بدو میره بالا چون نمیدونست که این دختر زنده است یا نه. در میزنه، فریاد میزنه که پلیس درو باز کن. یه زنی که موهاش بلاند بود درو باز میکنه و تا میبینه که پلیس با یونیفرم مخصوص وایساده، یه ذره به پلیسا نگاه میکنه و درو روشون محکم میکوبه و میبنده. پلیسا هنگ میکنن که این دیگه چی بود؟ What the hell is that؟ محکم‌تر میکوبن به در ولی کسی درو باز نمیکنه و خیلی حرفا. در خونت زده شه، درو باز کنی ببینی پلیسه و بعد درو روش ببندی. میدونی منظورم چیه؟ شما باید خیلی داشته باشی که همچین کاری بکنی، اونم با پلیس. اما پلیسا واقعا میخواستن برن داخل چون یک بچه 10 ساله داخل آپارتمان بود و ممکن بود که زنده باشه یا جونش به خطر افتاده باشه. تو همون چند ثانیه داشتن با هم صحبت میکردن که شاید باید محکمتر به در بکوبیم، با لگد بکوبیم تا در باز شه، که یهو از اون طرف یک صدای جیغی میشنون. صدای فریاد و جیغ از آفیسرهای دیگه‌ای بود که اونور وایساده بودن. آفیسرایی که اونور بودن میان به پلیسا ملحق میشن و به همکاراشون میگن همون کریزی لیدیه بود که در رو صورتمون محکم بست، از بالکن پریده پایین. البته بهتون بگم بالکن فقط 3 طبقه ارتفاع داشته، طبقه 8 و 10 و اینا نبوده، طبقه 3 بوده. ولی خب بازم افتادن از طبقه 3 شوخی نیست دیگه، ممکنه طرف آسیب ببینه. توی بعضی از موارد افراد از طبقه 2 3 هم وقتی میافتن میمیرن. حال اون خانومی که پریده پایین خوبه، زنده است. و باید بهتون بگم که دنیا گاهی با آدم بازی میکنه. میفهمن که اون زن زنده است اما حالش اصلا خوب نیست. کل قوزک پاش تیکه شده بود، شکسته بود و دیگه نمیتونست فرار کنه. در واقع به سختی میتونست حتی راه بره. اما برای پلیسا این یک برگ برنده بزرگ بود. میرن سراغ اون زن، بهش دستبند میزنن و مجبورش میکنن که خودش تا ماشین پلیس راه بره. و من وقتی به اینجای پرونده رسیدم و داشتم بادی کم های پلیسا رو میدیدم، این مدلی بودم که یعنی چی؟ چرا اینجوری رفتار میکنید؟ حالا شما که اصلا نمیدونید طرف چی کار است. شما اصلا نمیدونید این آدم خودش هم آسیب دیده یا همونیه که داشته آسیب میرسونده به اون 2 نفر دیگه. چرا دارید باهاش اینجوری برخورد میکنید؟ اما یک مقدار که بیشتر راجع به پرونده تحقیق کردم، فهمیدم چرا پلیس ها داشتن با اون زن اینجوری رفتار میکردن. چرا پلیس ها با وجود اینکه دیده بودن این زن قوزک پاش به بدترین شکل ممکن شکسته، مجبورش میکردن که تا ماشین پلیس راه بره بدون اینکه کمکش کنن. به خاطر صحنه‌ای بود که تو خونه دیده بودن. حالا ما به کرایم سین برمیگردیم، ولی بیایید الان راجع به این زن صحبت کنیم. خب این زنی که پریده پایین جسیکاست، کازین فیبین که بود دوست پسر میشل. جسیکا نان استاپ داشت جیغ میزد، فریاد میزد که وای پام، نمیتونم راه برم. و پلیسا بهش میگفتن ببین ادا در نیار، تو خودتو از بالکن پرت کردی پایین به خاطر اینکه میخواستی از دست ما فرار کنی. الانم خودت با پای شکسته خودت میای تا دم ماشین. Walk! I don't care if your leg's broken. You're gonna walk. I can't walk, dude. Hold on. You're gonna My walk. leg's broken. I just got thrown off the balcony. You didn't get thrown off. You jumped off. I saw you close the door. And you told me you jumped. Come on. Dude, my whole leg is broke though. Keep walking. I'm trying. پلیس به جسیکا میگفت راه بیا، زودتر برس دم ماشین. و جسیکا سر میگفت نمیتونم، پام شکسته، من از بالکن پرت شدم پایین. و پلیس وقتی این جمله رو میشنوه عصبانی میشه. میگه ببین دروغ نگو، تو پرت نشدی پایین، تو خودت رو انداختی پایین. این دوتا خیلی با هم فرق داره. یکی از مامورای پلیس میگه من وایساده بودم اونجا، دیدم که تو خودت پریدی پایین و هیچ کسی نبود که هولت بده. و جسیکا همش میگفت وای نمیتونم راه برم، چرا دارید اینجوری میکنید؟ ولی اصلا برای پلیسا مهم نبود. حالا سوای کارهایی که تا اینجا پلیس کرده، وقت پلیس رو گرفته، مسخره کرده، پلیس خودش رو پرت کرده پایین که از دست پلیس فرار کنه، زرنگ بازی، و همه اینا باعث شده که پلیس اصلا از این آدم خوشش نیاد. یکی دیگه از دلایلی که پلیس نمیتونست با جسیکا را بیاد و از همون ابتدا داشتن یه جورایی خشن باهاش برخورد میکردن، به خاطر پرونده‌ای بود که این آدم داشت. ببینید جسیکا از این کاراکترهایی در کیس امروز ما که تپه فتح نشده باقی نذاشته و تمام تپه ها رو فتح کرده و رنگ قهوه‌ای روشون گذاشته. یعنی اونجوری نیست که اسمش به گوش پلیس ناآشنا باشه و نشناسن این آدمو. خودش و پسرعموش فیبین یک کالکشنی از ماک شاتس داشتن. ماک شات همین عکسایی هستش که آدم‌ها دستگیر میشن و عکس میگیرن، نمیدونم اصطلاح فارسیش چی میشه. انقدر این 2 نفر بازداشت شده بودن و ماک شات داشتن که شاید تعداد ماک شات هاشون از عکسایی که بعضی از آدم‌ها توی اینستاگرام میذارن بیشتر باشه. و جدیدترین جرمی که جسیکا مرتکب شده بود زمانی بود که داخل
داخل زندان بود. یکی از همسلولیاش یه روز صبح از خواب بیدار میشه، تصمیم میگیره یه کار خیلی هیولایی انجام بده. اونم این بود که به یک همسلولی دیگه‌شون تعرض جنسی کنه و جسیکا هم این مدلی بود که چه تصمیم باحال و با هیجانی، اوکی بیا انجام بدیم. در سلول رو از پشت قفل میکنه، حالتی که دیگه نمیذاره کسی وارد شه و خودش هم تمام مدت پشت در مواظب بود که کسی نفهمه تا این همسلولیش آزار جنسی به اون یکی همسلولی رو برسونه. یعنی میخوام بگم الان پلیس با یک فرشته‌ای که از آسمون افتاده باشه زمین طرف نیست. و حالا اینو گوش کنید، فقط 1 هفته است که از آزادی جسیکا گذشته. 1 هفته شده از در زندان اومده بیرون و دوباره توی یک دردسری افتاده. اونم نه یک پرونده معمولی، نه یک پرونده‌ای که مربوط به دزدی باشه، لات‌بازی باشه، کتککاری باشه، مواد مخدر باشه، پرونده قتل. حالا همچنان جسیکا داره داد میزنه، به پلیسا میگه که شماها منو اشتباه گرفتید، برید قاتل رو پیدا کنید، شماها هیچی نمیفهمید، دارید حقوق من رو پایمال میکنید و پلیساش اهمیتی نمیدن و همچنان دارن مجبورش میکنن که تا دم ماشین راه بره. بعد جسیکا شروع میکنه توضیح دادن به پلیسا که آره اون روز داشتم از ویکتوریا مراقبت میکردم به خاطر اینکه مجبور بودم. من دارم فقط ماهی $50 میدم که بتونم تو خونه میشل زندگی کنم. وقتی ازم یه کاری بخواد باید براش انجام بدم. حالا البته اینم در پرانتز بهتون بگم که میشل خبر نداشته که فیبین داره از کازینش $50 بابت اقامت تو خونه دوست دخترش پول میگیره. میشل فکر میکرده که جسیکا کازین دوست پسرش خیلی مفتی داره اونجا زندگی میکنه. anyways جسیکا رو بردن توی اتاق بازجویی و بهش میگن که خب تعریف کن ببینیم داستان چیه. جسیکا میگه اون روز میشل و فیبین رفته بودن بیرون. میگه من یه ذره گیج بودم به خاطر اینکه مواد زده بودم و یکم های بودم و همینطوری که لم داده بودم واسه خودم رو مبل داشتم تلویزیون تماشا میکردم، یهو دیدم یک مرد غریبه‌ای وارد آپارتمان شد. ون سفید، چمدون، بیمه عمر، مرد غریبه‌ای که یهو وارد یک آپارتمانی شد. خیلی یهویی. چیزایی که وقتی پلیس ها باهاش روبرو میشن میفهمن باید بیشتر به حرفهای اون آدم توجه کنن. بهش میگن که خب اون مرد کی بود؟ میگه نمیدونم. من تازه 1 هفته بود داشتم با این زوج زندگی میکردم. اصلا نمیدونستم که این 2 نفر با چه آدمهایی رفت و آمد دارن، کیا تو این خونه میان میرن، چه دوستایی دارن. من که کسی رو نمیشناسم. خلاص مرده وارد خونه میشه، به جسیکا میگه که فلانی رو میشناسی و اسمی که داده بود یه حالت استریت نیم برای فیبین بود. یعنی مستقیم نمیگه فیبین ولی مثلا یه حالت نیک نیمی استفاده میکنه که جسیکا میدونست این نیک نیم یا استریت نیم فیبینه. مدلی که انگار فیبین توی گنگ خاصی بوده. جسیکا هم به اون مرد غریبه میگه که نه فیبین خونه نیست. مرده میگه خیلی خوب باشه و خیلی ریلکس میره سمت اتاق ویکتوریا، شروع میکنه این بچه رو مورد آزار قرار دادن و بعد هم میخوشتش. بعد برمیگرده به جسیکا میگه که ببین باید جسد ویکتوریا رو از بین ببری وگرنه نفر بعدی خودتی، چون پسرموت به من پول بدهکاره و من تا پولمو نگیرم دست از سر شماها بر نمیدارم. به جسیکا میگن که خیلی خوب این آدم رو توصیف کن برای ما، چی پوشیده بود، قدش چجوری بود، هیکلش، قیافش، ظاهرش. میگه که یک مرد خیلی خوشپوشی بود، خیلی خوشتیپ بود و مکزیکی بود. جسیکا در ادامه به پلیس میگه من وقتی دیدم که پلیس اومده خیلی وحشت کرده بودم، چون من که خودم قاتل نبودم و قتل رو یکی دیگه انجام داده بود و مجبور بودم بدن ویکتوریا رو از بین ببرم چون قتل رو که من انجام نداده بودم. واسه همین بدن ویکتوریا رو تیکه تیکه کردم، چون ببینید من اگر از شر جسد خلاص نمی‌شدم اون آدم میومد سراغم و میخواست من رو هم بکشه. اینها رو در حالی داره تعریف میکنه که قوزک پاش له شده. یک سره به پلیس میگه برید قاتل واقعی رو پیدا کنید. اما نکته اینجاست، آپارتمانی که الان تبدیل شده به کرایم سین شبیه صحنه‌های آخر زمان بود. اوکی، این آدم داره میگه یه مرد اومده یک کودک رو آزار داده و کشته. خیلی خوب باشه، ولی خب اگه اینطور بود چرا کل خونه به هم ریخته بود؟ اون آدم مگه چند ساعت توی اون خونه بوده که هم وقت کرده با تو حرف بزنه، هم آپارتمان رو انقدر به هم بریزه، هم یک کودک رو بکشه؟ و وقتی میگم وضعیت آپارتمان افتضاح بود، بذارید بیشتر براتون تعریف کنم. همه جای خونه پر از خون بود، روی فرش ها هم خون بود، یعنی اصلا خون داخل فرش ها فرو رفته بود. از اون طرف توی حموم هم مشخص بود کلی خون بوده، ولی یک نفر تلاش کرده که خونها رو پاک کنه. پلیس وقتی وارد این آپارتمان میشه صحنه‌ای که میبینه خیلی افتضاح بود. ویکتوریا رو پیدا میکنن ولی توی بدترین حالت ممکن. بدن ویکتوریا یه جورایی به هم وصل بود ولی وصل هم نبود. اعضای بدنش تقریبا نصف نیمه به هم وصل مونده بودن. مثلا دستاش جدا شده بود، هر دستش توی یک کیسه پلاستیکی افتاده بود. قلب و کبدش بیرون کشیده شده بود و توی یک کیسه جدا گذاشته شده بود. پای راستش هنوز به بدن وصل بود اما پای چپش تقریبا کامل جدا شده بود.
بدن تیکه پاره شده ویکتوریا توی وان حموم بود. داخل یک پتو پیچیده شده بود و آتیش زده بودنش. آپارتمان اسموک دیتکتور داشت، اما چجوری بود که اسموک دیتکتورها کار نکرده بودن؟ به خاطر اینکه همشون خیلی شیک و تمیز و مجلسی درآورده شده بودن. و این کرایم سین چی داره به پلیس میگه؟ داستانی که جسیکا داره برای پلیس ها تعریف میکنه حتی از زاویه های خیلی دور هم نزدیک به حقیقت نیست. به علاوه داستان این زخمایی که دارید چیه؟ اوکی میگیم قوزک پات شکسته به خاطر اینکه خودتو از بالکن پرت کردی پایین، اما میشل و فیبین چرا انقدر زخمی؟ این رو در نظر بگیرید که هر سه تاشون توی یک پلیس استیشن هستن و توی 3 تا اتاق بازجویی جداگونه‌ان. یعنی پلیسا میرن با جسیکا حرف میزنن، بعد میان با میشل حرف میزنن، بعد میرن با فیبین حرف میزنن. حالا پلیسا از پیش جسیکا میرن سراغ فیبین با امید اینکه شاید اون بتونه 4 تا چیز درست حسابی‌تر بهشون بگه. فیبین از همون اول شروع میکنه به پلیس میگه که من هیچ کاری نکردم. من حتی نمیدونستم ویکتوریا توی آپارتمان آتیش گرفته یا حالا آتیش زده شده. میگه من خواب بودم، بیدار شدم و دیدم جسیکا افتاده به جونم و داره همینطوری منو نان استاپ کتک میزنه. میگه وقتی شب برگشتیم خونه همه چیز عادی بود. میشل تاکو درست کرد، هممون خوردیم به جز ویکتوریا و ما فکر کردیم که ویکتوریا تو اتاقش خوابیده. بعد من و میشل رفتیم توی اتاقمون خوابیدیم و حدود 20 دقیقه به 2 نصف شب خوابمون برد. اما یهو یک صدایی شنیدیم و در حالی که خیلی خواب بودیم از خواب پریدیم. دیدیم جسیکا بالای سرمون وایساده با یک صدای عجیبی داره میگه که به عیسی اعتقاد داری؟ من بهش گفتم جسیکا چی کار داری میکنی؟ چرا داری ساعت 1:40 صبح از عیسی حرف میزنی؟ تو که حتی کلیسا برو هم نیستی، تازه از زندان آزاد شدی. ولی جسیکا خیلی جدی وایساده بود و به من میگه گوشیاتون پیش منه. دستاش پشتش بود اما انگار یک چیزی به جز موبایل ها پشتش قایم کرده بود. دوباره از من میپرسه ازت سوال کردم به عیسی اعتقاد داری؟ میشل بیدار میشه و یه جوری که فقط جسیکا ساکت شه و از سر خودش بازش کنه میگه که آره اعتقاد داریم، بی خیال. جسیکا لبخند میزنه و میگه خب پس اول تو. بعد یهو یه اتوی فلزی و محکم میکوبه تو سر میشل. بعد میره سراغ فیبین و با یک میله فلزی همین کارو تکرار میکنه و فیبین رو هم کتک میزنه. فیبین میگه من شانس آوردم تونستم از خونه فرار کنم چون کازینم رسما داشت منو میکشت. She said, what did she say? She goes, your daughter's dead. What? She told Michelle that your daughter's dead and all that. پلیس میپرسه که در رابطه با ویکتوریا چیزی گفت بهتون؟ اینکه ویکتوریا کجاست، توی چه حالتیه؟ فیبین میگه که آره بهمون گفت دخترت مرده. بهش میگن این اتفاق دقیق ساعت 1:40 افتاد. میگه آره. اما یه چیزی جور در نمی اومد. پلیسا میبینن میشل و فیبین زخماشون تازه است. مشخص همین چند لحظه پیش کتک کاری کردن یا حالا کتک خوردن و نه شب قبل. در واقع همسایه ها سر و صدای شدید رو شنیده بودن و چند تا از همسایه ها وقتی صدای پلیس رو شنیده بودن استثناءً در پرونده های جنایی با پلیس تماس گرفته بودن. چون ما معمولاً تو پرونده های جنایی شاهد همسایه هایی هستیم که بسیار با ادب و با شعورن، دیگه میدونی زیاد از حد، و حتی وقتی صدای جیغ و فریاد هم میشنون سرشون به کار خودشونه و به پلیس زنگ نمیزنن. اما خب همسایه های این کیس مدلشون فرق داشت و خوشبختانه با پلیس تماس میگیرن. وقتی که میرسه میشل رو میبینن که بیرون از واحد وایساده داره فریاد میزنه به پلیس، میگه که برید دخترم تو واحده، خواهشاً برید بیارینش. پلیسا میدوئن بالا، درو میزنن. جسیکا درو باز میکنه، میبینه پلیسه، بعد درو رو پلیس میبنده، بعد خودشو پرت میکنه بالکن پایین و ما بقیه ماجرا. پس الان فهمیدید ما به کدوم خط زمانی رسیدیم. پلیسا وارد خونه میشن با امید پیدا کردن ویکتوریایی که زنده است، سالمه و شاید یه جا قایم شده. کل خونه رو میگردن و متاسفانه با صحنه‌ای روبرو میشن که تا آخر عمرشون نمیتونن از ذهنشون بیرون کنن. اونم جسد تیکه تیکه شده ویکتوریا بود داخل وان حموم در حالی که آتیش هم گرفته بود. اما سوای همسایه هایی که سر و صدا و جیغ و داد رو شنیده بودن و به پلیس زنگ زده بودن، میشل و فیبین هم خودشون اومده بودن بیرون و کوبیده بودن به در خونه یکی از همسایه ها و با داد و فریاد به همسایه گفته بودن که زنگ بزنید به پلیس. و بچه‌ها باز ریمایند میکنم تمام این جزئیات مهمه، اوکی؟ با توجه زیاد گوش کنید. اوکی، فیبین تا اینجا داره میگه که من از هیچ کدوم این اتفاقایی که برای ویکتوریا افتاده خبر ندارم. اون شب وقتی برگشتم خونه همه چیز اوکی بود، نرمال بود. وقتی از جسیکا حال ویکتوریا رو پرسیدیم گفته که من ویکتوریا رو تو اتاقش خوابوندم، خیلی روز شلوغ و سختی رو داشتم و دیگه الان دوست دارم از اینجا بعد تایمم برای خودم باشه. و بعد با جدیت شروع میکنه به پلیس گفتن که ببینید من هیچ وقت never ever به ویکتوریا آسیب وارد نمیکنم. میگه من ویکتوریا رو دوست داشتم، ویکتوریا هم خیلی منو دوست داشت. این در
حالیه که ویکتوریا تازه با فیبین تو زندگی مادرش آشنا شده بود. فیبین چند هفته بود، چند ماه بود که وارد زندگی میشل شده بود. به علاوه این که همین چند هفته هم انقدر فیبین همیشه خدا های بوده که اصلا شرایط این رو نداشته به صورت نرمال با یک کودک رابطه عاطفی عمیق و سالم برقرار کنه. این مرد انقدر اکثر مواقع های بوده که خیلی وقتا اسم خودش هم فراموش میکرده. اینکه برمیگرده میگه ویکتوریا من رو خیلی دوست داشت، شبیه میمونه که بگه من در حال حاضر دارم توی یک سیاره دیگه زندگی میکنم. یعنی همینقدر عجیب غریب و بعید، همینقدر ایمپاسیبل. بعد به پلیسا ادامه میده میگه که میدونید از کجا میگم که ویکتوریا خیلی من رو دوست داشت؟ از اون مدلی که همیشه اسمم رو صدا میزد و بعد یک لبخندی روی لبش میومد، حالتی که مثلا هی فیبین، و داره این حالتها رو راجع به یک کودک 10 ساله میگه. اما کجا صحبت‌های فیبین ترسناکتر میشه؟ اونجاش که به پلیسا میگه میدونید من کلاً با بچه‌ها همین جوریم. ویکتوریا هم خیلی اکتیو بود، کول بود. من نمیدونم چجوری بهتون توضیح بدم. یک مدلی داره حرف میزنه انگار که ویکتوریا یک شخصیت بزرگسال، یک ادالته. یعنی اگر شما این بخش از صحبت‌هاش رو ببینید و ندونید که ویکتوریا چند سالشه، واقعا فکر میکنید اوکی ویکتوریا یک زن بالغه دیگه، این داره به آدم بالغ صحبت میکنه و نه یک کودک 10 ساله. و مدل حرف زدنش فقط عجیب نبود بلکه تهوع آور بود. اما خب فیبین همچنان اصرار داشت که من هیچ دخالتی توی اتفاقی که افتاده نداشتم، من عاشق ویکتوریا بودم، ویکتوریا هم عاشق من بود. مدام همین خط زمانی رو تعریف میکرد که من اومدم خونه، تاکو خوردیم، خوابیدم، پا شدم دیدم که بهم حمله شده از سمت جسیکا کازینم. پلیسا قاطی میکنن، با عصبانیت بهش میگم ببین این چیزایی که میگی امکان پذیر نیست. مگه میشه یه نفر کنار گوش تو اعضای بدن رو شروع کنه تیکه تیکه کردن و تو هیچی نشنوی، اونم تو سکوت 1:30-2 شب؟ بابا اتاقاتون که ساوند پروف نیست. آپارتماناتون انقدر دیواراش نازکه که صدای همسایه بغلی هم به راحتی شنیده میشه. بعد تو داری میگی هیچ سر و صدایی نشنیدی، هیچ دعوا و درگیری بین جسیکا و ویکتوریا پیش نیامده که تو بشنوی؟ حالا اصلا میگیم اوکی باشه نشنیدی. اسموک دیتکتور ها رو چی وقتی اونا رو جسیکا جدا کرده؟ اونا دیگه سر صدا میکنه. چون ببینید یه سری از اسموک دیتکتور ها اینجوری ان که وقتی شما میخواید ریمووشون کنید صدا میدن به خاطر اون حالت امنیتش. حالا ما اصلا میگیم از اون مدل ها نبود و بدون اینکه صدا بده شما میتونستی درش بیاری. بسته شکلات نمیخوای وا کنی که بگی آروم باز میکنم کسی نشنوه، باید ابزار بیاری بازش کنی، بعد بالا یه بالاخره صندلی، مبلی، نردبونی چیزی باید بذاری بتونی بری بالا اینو در بیاری. یعنی تو صدای هیچ کدوم از این چیزها رو نشنیدی؟ صدای آتیش گرفتن جسد یک کودک رو نشنیدی؟ و فیبین یه چیزی میگه که حتی شرایط رو عجیب‌تر از قبل هم میکنه. میگه ببینید راستش من یکم از اون پروسه تیکه تیکه شدن رو دیدم که جسیکا داشت ویکتوریا رو تیکه تیکه میکرد، ولی جسیکا فهمید من دارم تماشا میکنم و منو تهدید کرد. دقت کنید اول مدام اصرار داشت که الا بالله من اصلا نمیدونم ویکتوریا چطور مرده، من اصلا رو هم خبر نداشته که این بچه مرده. چی میگی؟ جسد تو خونه هست؟ بعد الان داره میگه کازینم داشت بدنش رو تیکه تیکه میکرد و من این صحنه رو دیدم، اما شروع کرد منو تهدید کردن که اگه صدات در بیاد تو رو هم میکشم. گفتش که نفر بعدی که میخوام بکشم میشله، اگر میخوای تو نفر سوم نباشی نباید صدات در بیاد. میگه من خیلی ترسیده بودم از اینکه جسیکا بیاد سراغم و تلافی کنه. آخه میدونید تازه از زندان آزاد شده، نمیخواستم بیاد سراغ من یا خانواده‌ام. ولی باور کنید من بهش هیچ کمکی نکردم. اون خودش بدن ویکتوریا رو شروع کرد تیکه تیکه کردن. من فقط دیدم که با یک دیوونگی و جنون خاصی چاقو رو برداشته، از اون طرف رفت اره آورد و شروع کرد بدن ویکتوریا رو تیکه تیکه کردن. مثل آدمایی که دیوونه شده بودن همینجوری داشت اره میکرد. و بچه‌ها یک مدلی حرف میزنه که قشنگ معلومه داره فیلم بازی میکنه و ادا در میاره و مدل حرف زدنش مصنوعیه. Jessica was just going off and like hitting the body, like going crazy, trying to like go, oh, Jesus told me to do this, like say weird things. Like me and Michelle were yelling, Jessica, no, stop. And she wasn't listening, she was just doing it, but we didn't stop it because we were scared. میگه که جسیکا مدام به من میگفت مسیح گفته باید این کارو بکنم. من و میشلم داد میزدیم که جسیکا نه وایسا. قشنگ همین مدلی، همین مصنوعی و مسخرگی توی بازجوییاش میگفت. جسیکا no, stop. قشنگ معلوم بود داره فیلم بازی میکنه، ادا در میاره. ولی خب جسیکا اصلا حرف ما رو گوش نمیداد. ما هم نتونستیم بیشتر از این جلوشو بگیریم چون ما ترسیده بودیم. پلیسا بهش میگن ببین ما به توضیحات بیشتری نیاز داریم
چون میدونی داستان چیه، یک نفر به تنهایی نمیتونه همچین پروسه تیکه تیکه کردن رو انجام بده. این کار یک کار سنگینه و اون صحنه‌ای که ما دیدیم کار یک نفر نیست. و فیبین میگه نه باور کنید خودش تنها داشت این کارو میکرد. اصلا یک قدرت دیوونه کننده‌ای پیدا کرده بود. بهش میگن اوکی بیا دوباره برگردیم به عقب، مجدد از ابتدا تعریف کن. و من این کارآگاه ها رو که هی زمان رو به عقب برمیگردونن، بعد به جلو برمیگردونن، بعد توی زمانی استاپ میکنن، اینو تو پرونده های قبلی گفتم. این کارو برای این میکنن که شخصی که داره دروغ میگه خط زمانی از دستش خارج شه. چون ببینید شما وقتی یک اتفاقی براتون افتاده باشه، یه سری کارها کرده باشید و عین واقعیت رو بگید 200 بارم از آخر به اول، از اول به آخر، وسط به بعد، از هر جا هر قسمتی از شما بپرسن، شما میتونید عین واقعیت رو به مثلا پلیس بگید یا حالا به هر کسی، برای کسی تعریف کنید، چون شما دارید واقعیت رو میگید. شما اون لحظات رو تجربه کردید، زندگی کردید و چون اکسپریانس به دست آوردید، چون توی ذهنتون سیو شده، خیلی کم پیش میاد که آدم جابجا بگه. واقعا توی موارد نادر. کی توپق میزنه، کی حرفش تغییر میکنه وقتی خط زمانی یک روایتی رو ازش بخوان که هی عقب جلو تعریف کنه؟ اونی که داره دروغ میگه. حتی اگر یک دروغگوی ماهر هم باشه، معمولا توی چنین شرایطی خط زمانی بالاخره توی بار سوم، بار چهارم، بار پنجم از دستش در میره و 4 تا جا رو، جزئیات رو برعکس میگه. و همین اتفاق هم برای فیبین افتاد. داستانش عوض میشه. میگه من وقتی رسیدم خونه دیدم کازینم جسیکا داره ویکتوریا رو تیکه تیکه میکنه و بعدش هم ما رفتیم خوابیدیم. make sense. I mean همه ما اگر برسیم خونه و ببینیم یه کودکی جلومون داره تیکه تیکه میشه، میریم مسواک میزنیم و میگیریم میخوابیم. مگه نه؟ مثلا یه چیز عادیه، پروسه قبل از خوابه. و واقعا پلیس ها هم کوئسشن مارک بودن که خودت میفهمی حرفات چقدر مسخره است. پلیس میگه اوکی اینو جواب بده. چرا جسیکا اون شب به شماها حمله کرد؟ تو مگه نمیگی جسیکا داشت این بچه رو تیکه تیکه میکرد و حالا بلا بلا بلا؟ وقتی شماها تو اتاق راحت خواب بودید و اصلا هیچ صدایی نشنیده بودید، روحتون هم خبر نداشت که چه اتفاقی داره تو اتاق بغلی میفته، چرا جسیکا باید بیاد خودش داوطلبانه شماها رو بیدار کنه و 1 به 2 یک نفر به شما دوتا حمله کنه؟ فیبین چی میگه؟ هیچ جوابی نداشت بده. پلیسا دوباره میرن سراغ جسیکا. میگن که چرا به فیبین و میشل حمله کردی؟ میگه چون میخواستن همه چی رو بندازن گردن من. میدونستم نقشه دارن. میگه یه مرد شیک پوش اون روز اومد خونه، به ویکتوریا تعرض کرد، کشتش، تهدیدم کرد که اگر چیزی بگم من رو هم میکشه و باید جسد رو از بین ببرم. بعد میشل و فیبین اومدن خونه و من بهشون گفتم چه اتفاقی افتاده و اونا این مدلی بودن که اوکی پس باید از شر جسد خلاص شیم. یعنی خوشم میاد انقدر فیک دارن دروغ میگن که حتی یه ایموشن هم توی صحبت‌هاشون نمیارن. نمیکنن مثلا بگن من اینو گفتم به میشل و فیبین، گریه کردن، بعد گفتن آره باید جسد رو از بین ببریم. ولی من از جایی به بعد حس کردم که میخوان همه چیز رو بندازن گردن من. برای همین احساس کردم باید از شر این 2 نفر هم خلاص شم و برای همین میخواستم بکشمشون. و اگر دقت کرده باشید روایت‌های جسیکا و فیبین اصلاً به هم نزدیک نیست، اصلاً با هم جور در نمیاد، اصلاً شبیه هم نیست. هر کس داره یک داستان متفاوتی رو میگه، هر کس داره یک خط زمانی جدایی رو میگه. اما پلیس امیدوار بود شاید میشل راستشو بگه، چون در نهایت اون مادر ویکتوریا بود و شاید عاقلانه تر و صادقانه تر با پلیس برخورد کنه. پلیس داشت اینجوری فکر میکرد که اگر این وسط یک نفر هم قرار باشه ذره حقیقت رو بگه و عدالت رو برای ویکتوریا برقرار کنه، اون یه نفر میتونه مادرش میشل باشه. 2 تا آفیسر میرن داخل اتاق بازجویی برای صحبت کردن با میشل. روبروی میشل یک خانومی نشسته بود با یه پیرن 4 خونه. دست میشل رو میگیره، صداش یه جور مهربونی داشت. و یک آفیسر مرد هم عقب‌تر نشسته بود، خیلی خشک و جدی و تمام حواسش جمع بود که میشل چیا میخواد بگه. در واقع این 2 تا آفیسرها داشتن نقش گود کاپ بد کاپ رو بازی میکردن. خانمی که جلوی میشل نشسته بود دست میشل رو میگیره و با یک لطافتی، با یک مهربونی از میشل میپرسه که میشل با دخترت، با ویکتوریا، با بچه 10 سالت تصمیم گرفتین که چه کاری انجام بدین؟ They put me in the bathtub. Because you were there. And you saw. And you watched. So what was the discussion about what was going to be done with Victoria? I knew they were going to get rid of her, but I didn't know. I forgot this discussion. You forgot the discussion? I don't remember. Okay. What happened? What happened next? They said that if I say anything, they just kept threatening me.
Okay. Then if I say anything, I'm gonna be the next one. Or I better not fall asleep. Before that was the time I saw Jessica stabbing him in the stomach. میشل بهشون میگه که اون دو نفر گذاشتنش داخل وان. پلیس ازش میپرسه تو اونجا بودی؟ تو داشتی این چیزا رو میدیدی؟ به پلیس میگه آره. پلیس ازش میپرسه که قرار بود چه بلایی سر ویکتوریا بیارن؟ صحبت‌هاشون، بحث‌هاشون چی بود؟ چون بالاخره وقتی یک جسد رو توی وان میذارن یک دلیلی داره دیگه. میشل میگه نمیدونم، فقط میخواستن از شرش خلاص شن. یادم نمیاد دقیقاً داشتن چیا میگفتن. ولی بعدش منو تهدید کردن که اگه حرفی بزنم منو میکشن. و این در حالی بود که جسیکا همینطوری داشت با چاقو به شکم ویکتوریا ضربه میزد. و اینجا میشل میزنه زیر گریه، با گریه میگه واقعا نمیدونم چه اتفاقی داره میافته. فقط میدونم وقتی برگشتم خونه فکر میکردم که ویکتوریا رفته تو اتاقش تا بخوابه. ما رفتیم همگی دور هم شام خوردیم. و اینجا باز به پلیس ها میگه که من جسیکا رو فقط یک هفته است که میشناسم. یک هفته است اومده تو خونه ما و داره با ما زندگی میکنه. در حالی که بعد از شام میخواستم برم تو اتاقم بخوابم، دیدم که جسیکا داره به دختر کوچیکم ویکتوریا همینطوری با چاقو ضربه میزنه. از میشل میپرسن مطمئنی همچین صحنه دیدی؟ و میگه آره، با چشای خودم دیدم جسیکا داشت تو شکم ویکتوریا با چاقو ضربه میزد. بعد جسیکا دستای ویکتوریا رو گرفته نگه داشته و فیبین با چاقو رفته سراغش. شروع میکنه دستهای ویکتوریا رو بریدن و این در حالی بود که ویکتوریا دیگه اون موقع از دنیا رفته بود. So what you're saying is Jessica was holding her arms and Fabian was cutting? Okay. So Fabian had the knife at that point. Okay. But you said that Jessica stabbed her in the stomach? Okay. Why? It's like they were taking turns at her. Okay. And when you saw this, you didn't call 911 because you were afraid that the cops were going to know that there were drugs in the house? And that they were going to kill me right there on the spot. Okay. And what did Jessica tell you about how she died? She told me she didn't know. But you said earlier she killed her. How did she kill her? Victoria took the map that was on the table, and then Jessica stabbed her in the stomach. In her bedroom. پلیس ازش میپرسه یعنی جسیکا دستای ویکتوریا رو نگه داشته بود و فیبین هم داشت میبرید؟ میگه که آره، فیبین اون موقع چاقو دستش بود. پلیس میگه ولی تو گفتی اول از همه جسیکا ضربه زد به ویکتوریا. میگه آره، یه حالتی بود که انگار نوبتی داشتن این پروسه رو انجام میدادن. پروسه ضربه زدن، پروسه بریدن بدن ویکتوریا رو. یکی داشت ضربه میزد، اون یکی داشت میبرید. بهش میگن چرا وقتی دیدی دارن این کارو با بدن دخترت میکنن با 911 تماس نگرفتی؟ به خاطر اینکه تو خونتون مواد بود و میترسیدی اگر پلیس بیاد این مواد رو پیدا میکنه و براتون داستان میشه؟ میشل میگه نه، من با پلیس تماس نگرفتم چون میترسیدم که همین بلا رو سر من هم بیارن و من نفر بعدی باشم. چون اونا رسما منو تهدید کرده بودن که اگر صدات در بیاد این کارو با تو هم میکنیم. اما یک مشکلی وجود داشت. مشکلی که تو نسخه صحبت‌های فیبین و جسیکا هم وجود داشت. اونم این که میشل داشت هی جزئیات داستانش رو تغییر میداد و همش نسخه های مختلف از اون شب و اتفاقاتی که افتاد رو به پلیس میگفت. اولش به پلیس میگه من اصلا نمیدونم ویکتوریا چجوری مرد و وقتی اومدم تو خونه دیدم که دختر 10 سالم مرده. بعد وقتی که ازش میخوان دوباره اون شب رو تعریف کنه میگه من اومدم خونه ویکتوریا رو سالم دیدم و فکر کردم که دیگه الان داره میره تو اتاق خوابش که بگیره بخوابه و بعدش اتفاقهایی که دیدم جسیکا داره بهش با چاقو ضربه میزنه و اینا. بهش میگم باشه اوکی، دوباره بیا از اول اون شب رو مرور کنیم و باز یک نسخه متفاوتی به پلیس میگه. حرفشو عوض میکنه، میگه من اون شب رسیدم خونه اصلا ویکتوریا رو ندیدم ولی فکر کردم که خوابه، در حالی که من اصلا ندیدمش که حالا سالم باشه یا نباشه. بیشتر که باهاش حرف میزنن یک ورژن دیگه ای رو تحویل میده. میگه اون شب ویکتوریا از روی حالا میزی که جلوی مبل بوده یه مواد مخدری برداشته، خورده، اووردوز شده، مرده و ما هم وحشت کرده بودیم و نمیدونستیم چی کار کنیم. یعنی هی هر چی از این آدم میپرسیدن که اوکی بیا برگردیم به عقب و از ابتدا همه چیز رو تعریف کن، هی داستان‌های متفاوت‌تری به پلیس تحویل میداد. ولی ترسناکترین بخش حرفش اینجاست، وقتی که داشت یک چیزی رو توضیح میداد. پلیس ازش میپرسه اوکی تو دیدی که دوست پسرت فیبین و کازینش جسیکا دارن بدن دختر 10 سالت رو تیکه تیکه میکنن، بعدش تو چی کار کردی؟ بعد از دیدن این صحنه وحشتناک چه کاری کردی میشل؟ I was in the kitchen What did you do in the getting kitchen? ready to make dinner, making the tacos. And then Fabian took over after he was finished. میشل میگه
رفتم تو آشپزخونه و شام درست کردم، تاکو درست کردم. یعنی دقیقاً بعد از این صحنه‌ای که دیده دست و پای بچهش قطع شده و پیچیدنش توی پتو و انداختنش توی وان که آتیشش بزنن، تو رفتی تاکو درست کردی. من هوا بارونی میشه بغض میکنم پیش خودم، به خاطر اینکه به این فکر میکنم شاید در خیابون حیوانهایی باشن که بی سرپناه باشن و الان توی این هوای بارونی خیس بشن، سردشون بشه و جایی برای زندگی نداشته باشن. بعد از اینکه دخترت رو جلوی چشمت تیکه تیکه کردن، شکمت قار و قور کرده و گفتی خب حالا بریم یه تاکویی هم بخوریم، پلیسا یک نفس عمیقی میکشن و میگن که خیلی خوب اوکی باشه. بعدش جسیکا و فیبین چی کار کردن؟ میگه کار خاصی نکردن، شروع کردن خونه رو تمیز کردن. منم که رفتم شام درست کنم دیگه. بعد از اینکه شام درست شد بشقاب غذامو برداشتم، هر کدوم رفتیم تو اتاقمون، ولی من فقط تونستم یک لقمه غذا بخورم چون اشتها نداشتم. و پلیسا رسما هنگ کردن چون اصلا هضم حرفهای میشل امکان پذیر نیست. این حد از ریلکس بودن کارهایی که اون موقع همشون انجام دادن، مخصوصا میشل به عنوان یک مادری که چند دقیقه قبل بچه‌ش جلوش تیکه تیکه شده، واقعا عادی نیست. واقعا این رفتاری که داره تعریف میکنه اگر نشون داده عادی نیست. یعنی تو پرونده های جنایی هم چنین رفتاری قفله و آنلاکش کردن. پلیسا ازش میپرسن مگه میشه چنین صحنه‌ای ببینی و بری غذا بخوری؟ حالا میگی اوکی یه لقمه بیشتر نتونستی بخوری، ولی بعدش که رفتی خوابیدی. مگه میشه چنین صحنه‌ای ببینی و بری بخوابی بعدش؟ چطور خوابت برد؟ و فکر میکنید جواب میشل چیه؟ نه جان من، فکر میکنید میشل چه جوابی میده؟ برام تو کامنت ها بنویسید. یعنی عمرن نمیتونید جوابشو حدس بزنید. واقعا نمیتونید جوابشو حدس بزنید. میشل در جواب میگه تاکوهایی که درست کردم با گوشت و سیب زمینی بودن. دقت کردید چی شد؟ پلیس ازش میپرسه چطوری بعد از اینکه دیدی دخترت تیکه تیکه شده خوابت برده؟ و میشل در جواب میگه تاکوهایی که درست کردم با گوشت و سیب زمینی بودن. اوکی الان منطقی شد. ولی اگر فکر میکنید تا اینجا ماجرا خیلی عجیب غریب بوده و چیزایی که میشل داره تعریف میکنه خیلی واقعا عجیب، نکس لوله، اصلا با عقل جور در نمیاد، دور از واقعیته، باید بگم سخت در اشتباهی. عجیب ترین و دارک ترین نقطه پرونده رو الان میخوام بهتون بگم. طبق حرفهای خود میشل میگه بعد از اینکه شام خوردیم، بعد از اینکه دیدم دخترم تیکه تیکه شده، با فیبین رفتیم توی اتاق و با هم سکس کردیم. اون شب ما با هم سکس داشتیم. همونطوری که فک شما الان افتاده رو زمین و فک من هم وقتی داشتم این بخش از صحبت‌هاش رو توی اتاق بازجویی گوش میدادم و میدیدم افتاده بود رو زمین، فک پلیس ها هم افتاده بود رو زمین. و پلیس ها مدام بین اتاقای بازجویی این سه نفر در رفت و آمد بودن، چون هر بار یک کدومشون یک اطلاعات جدیدی میداد که اون یکی‌ها نگفته بودن و برای اینکه صحتش رو بفهمن با هم میرفتن با اون دو نفر دیگه هم راجع به این موضوع صحبت میکردن. تو این خط زمانی وقتی دوباره برمیگردن توی اتاق میشل، عصبی تر بودن، خسته شده بودن از اینکه این سه نفر خیلی دارن بازی در میارن. اون آفیسری که خانوم بود میشینه جلوی میشل و خیلی جدی میگه که ببین یه سوال خیلی مهم دارم ازت. One question, and it's a very serious question. Okay. Who was raping your daughter? Who was assaulting your daughter? She's 6 years old. Who was sexually assaulting your daughter, Michelle? Because you knew about it. That was my ex-boyfriend. That was your ex-boyfriend. Yes. And that's why I got rid of him. Is he assaulting your son as well? Not that I know of. Michelle. Because my son is barely with me. He's mostly with his Michelle. father. When did you find out that Fabian and Jessica were active with your daughter? When did you find out? And be honest. Not too long ago. Not too long ago. Okay. How much were they giving her so that way they could assault her? Probably quite a few. They gave it to her quite a few times. Okay. How would they give it to her? They just put it in her mouth. Okay. Think that. How did she die last night? While she was being assaulted, how did she die? We know for a fact that this is not what killed her. How did she die, Michelle? Okay, let's go back. When did you find out that Fabian was having sex with your daughter?
with Victoria? How long ago? Just recently. Just recently? What is recently? Like How many days? days, weeks, Days. days? A day. Like a couple of days, like 2 days, 3 days, 4 days, 5 days? 2. 2 days. Okay. And when did you find out that Jessica was also assaulting your daughter? Were they doing this together? Yes. Okay. Did you walk in on it? It's okay, but I need to know. Did you walk in on it? Yeah. Okay. They were both on it. They were both on your daughter? Okay. So 2 days ago you find out that they're your daughter. Am I right? Okay. So how would they do it? While at work. You were in the room while she was being assaulted. You were there. Did you participate? No. Did you watch? No. You just watched? You were there. When your daughter was being assaulted, you were there. Where were you? In the room. You were in the bedroom. In your bedroom or your daughter's bedroom? I was in my bedroom. Okay, and where were Fabian and Jessica? Until I thought they were having a cigarette, but they weren't. What were they doing? No. You watched them give them her, and you knew what they were gonna do. Don't play. Let's not start playing games now, girl. They weren't having a cigarette. You knew they were your daughter. Where were they? Your daughter? What room? In her room. Okay. How did you participate? I don't think that you assaulted your daughter. Did you help hold her down? When Jessica and Fabian were in the room assaulting your daughter, what part did you take in that act? And let them but You let them do it? nutrition. Were you having intercourse with Fabian or Jessica while they had sex with your daughter? No. Did you have with Fabian right after he had sex with your daughter? Yes. پلیس از میشل میپرسه کی داشت به دخترت تجاوز میکرد؟ و بله درست شنیدید. پلیس این سوالو از میشل میپرسه. میشل اولش میاد فیلم بازی کنه که چی دارید میگید؟ اون یه دختر کوچیکه، اون فقط 10 سالش بود. ولی پلیسا با جدیت میگن ببین ما میدونیم چه اتفاقی افتاده. ما میدونیم که به دختر تجاوز شده. میخوایم بدونیم فیبین این کارو کرده، جسیکا هم داشت این کارو میکرد، یا هر دوشون با هم داشتن این کارو میکردن، یا فقط جسیکا داشت به دختر تجاوز میکرد فیبین نمیکرد. چیه داستان؟ و قبل از اینکه میشل بتونه فیلم بازی کنه که وای من اصلا از این موضوع خبر نداشتم، چی دارید میگید شماها، پلیسا بهش میگن ببین یه دقیقه وایسا، ما میدونیم که تو هم در جریان این تجاوز بودی. ما میدونیم که به مدت چند وقت تو میذاشتی که این سوء استفاده های جنسی اتفاق بیفته برای دخترت. چیزی که میخوایم الان بهمون بگی اینه که دقیق چند وقت داشته این اتفاقا میافتاده. بچه‌ها من اعصابم خورد شده چاکلت بخورم، فشارم افتاده، انقدر هرسم دارن میدن اینا منو. میشل کم تفره میره، میگه که تازگی‌ها فهمیدم. پلیس باز ازش میپرسه چقدر تازگی؟ 2 روز پیش، 3 روز پیش، 1 هفته پیش، 1 ماه پیش، اینا همه میشه تازگی. میشل بعد از یکم فکر کردن میگه 2 روز پیش فهمیدم. توی بازجویی مشخص میشه که به این بچه شیشه میدادن و بعد بهش تجاوز جنسی میکردن و میشل همینجوری وای میساده و همه این چیزا رو نگاه میکرده. هر چی ازش میپرسیدن که چطوری دختر جونش رو از دست داد، میشل سکوت میکرد و هیچی نمیگفت. پلیسا بهش میگن ببین ما میدونیم که دخترت در اثر مصرف مواد مخدر از دنیا نرفته. میخوایم بدونیم دقیقاً چطوری جونش رو از دست داده. و میشل فقط گریه میکرد و سکوت. بیشترین اصرارش هم این بود که وقتی اون دوتا داشتن به دختر من تجاوز میکردن، من توی این پارت دخیل نبودم و هیچ نقشی نداشتم. وقتی ازش میپرسن موقعی که داشتن به دخترت تجاوز میکردن کجا بودی؟ میگه تو اتاق خوابم بودم. بهش میگن توی اتاق خواب خودت بودی یا توی اتاق خواب دخترت بودی؟ ولی باز جواب نامفهوم میده. سعی داشت خودشو بزنه به اون راه که نه من اصلا اونجا نبودم، من هیچی ندیدم. اون آفیسری که آقا بود یه ذره عصبانی میشه و میگه ببین بازی در نیار دختر جون، تو خودت چند
چند دقیقه پیش گفتی که فکر کردی اون 2 نفر رفتن سیگار بکشن، ولی رفتی دیدی که در حال سیگار کشیدن نیستن و دارن به ویکتوریا تجاوز میکنن. چطور الان میگی من اونجا نبودم و هیچی ندیدم؟ میشل خیلی اصرار داشت و روی این موضوع داشت مانور میداد که من موقعی که اون 2 نفر داشتن به دخترم تجاوز میکردن توی این تجاوز نقشی نداشتم. و وقتی پلیس ازش میپرسه اوکی اون لحظه نقشی نداشتی، بعد از اینکه به دختر تجاوز کردن و کشتنش قبل از اینکه بخوابی با فیبین رابطه جنسی داشتی؟ میگه آره. یعنی تو این پوینت میشل رسما داره میگه میدیدی که این زن و مرد دارن به دخترش تجاوز میکنن، میدیده که به دخترش مواد مخدر میدن، میدیده که از دختر 10 سالش سوء استفاده جنسی میکنن، دیده که دخترش به قتل رسیده، دیده که این 2 نفر تلاش داشتن بدنش رو تیکه تیکه کنن، بعد گرسنه شده رفته شام درست کرده و بعد قبل از خوابم ترن آن شده و با دوست پسرش سکس کرده. دوست پسری که همین چند لحظه پیش به دخترش تجاوز کرده بوده، مواد بهش داده بوده، به قتل رسونده بودتش و داشته تیکه تیکش میکرده. بعد میشل اعتراف میکنه که تو همین 1 سال گذشته چندین مرد دیگر رو هم آورده بوده توی خونه تا به دختر 9 سالش مواد بدن، فقط برای اینکه این دختر آروم شه و بعد بتونن بهش تجاوز کنن و خودش هم وای میستاده و نگاه میکرده. خیلی وقتها این مردا بعد از اینکه به دخترش تجاوز میکردن و آزارهاشون تموم میشد میرفتن و با خود میشل رابطه جنسی برقرار میکردن. انگار میشل یک فانتزی واقعا سیک، مریض و بیمارگونه‌ای داشت که اول باید میدید 1 نفر داره به بچهش آزار جنسی میرسونه و بعد با دیدن این موضوع ترن آن میشد و بعد میتونست رابطه جنسی با آدم‌های دیگه برقرار کنه. میگه که فیبین هم یکی از اون آدم‌هایی بود که اصلا به خاطر ویکتوریا وارد زندگی من شد. اون شب هم فیبین و جسیکا هر دوشون داشتن به ویکتوریا با هم تجاوز میکردن. اون شب هم به ویکتوریا مواد داده بودن به خاطر اینکه این بچه آروم بشه و پروسه تجاوزی که میخوان انجام بدن راحت تر پیش بره. و تو این پوینت این بچه 10 ساله توی همون سن 10 سالگی انقدر بهش مواد مخدر داده بودن که درگیر اعتیاد شده بوده و خب این مواد آرومش میکرد، بدنش نیاز داشت. میگه وقتی که فیبین داشت به ویکتوریا تجاوز میکرد جسیکا کنارش وایساده بود و ویکتوریا رو نگه داشته بود که فیبین بتونه این کار رو انجام بده. فیبین دهن و گردن ویکتوریا رو با دست گرفت، حالتی که خفش کنه تا این بچه وسط تجاوز بمیره و همین اتفاق هم افتاد. و ما بقیه ماجرا که بعد از مرگ شروع میکنن بدن این بچه رو تیکه تیکه کردن و تهدید کردن میشل که اگه حرفی بزنی نفر بعدی هم خودتی. اما اینا همش حرفهای میشله. پلیس نمیدونست چقدر از حرفایی که داره میزنه واقعیت داره و یک بخش بزرگی از حرفاش غیر قابل باور بود. نمیگیم حالا اتفاق افتاده یا نیافتاده، ولی واقعا هضمش سخت بود. مثل اینکه تو چرا اصلا اون شب رفتی و شام درست کردی؟ چرا با فیبین رابطه جنسی داشتی اون شب؟ چطور بعدش خوابت برده؟ ما اصلا میگیم میشل تو هیچ کدوم از این چیزا نقشی نداشته، واقعا نمیدونسته چی داره سر بچهش میاد. چطور میتونی شام بخوری، سکس داشته باشی و بعد هم بخوابی، در حالی که درست چند ساعت قبل دختر تیکه تیکه شده و هنوز جسدش توی وان حمومه. Was your daughter saying anything? Stop. What was Jessica saying? Just shut up. What was Fabian saying? He wasn't really saying much. He was just... And you just stood there and watched? You just let them do this to your daughter? Yes? I should have stopped it. And then how long after he did on your daughter did he have sex with you? Like 15, 20 minutes. How long was Victoria alive after she was, or was she dead after she was? Did they kill her then? I need to know. Yes. Yes to what? They killed When? her. When they her? And how did they kill her? You were there, you watched it. You know, Michelle, were you clothed or were you naked? I was clothed. Was Jessica clothed or was she naked? She had her top off. And Fabian, you said he had his shorts on with his exposed? He had the pull down, but he had no shirt on. And was Victoria? Yeah. She had her pants off. Who took Victoria's clothes off? They took the pants off. Jessica took her shirt off.
What did you do with her underwear? What did you do with Victoria's underwear? Put them in the laundry basket. You took them and you put them in the laundry basket. Why? What was on them? Fabian. What else? Blood. And why was there blood on them? Because he penetrated. Because he penetrated her. توی بازرسی خونه پلیسا لباسزیر ویکتوریا رو پیدا کردن که توی سبد رختشرکا افتاده بود و روش لکه خون بود. وقتی از میشل میپرسن دلیل این لکه خون چیه، میگه به خاطر اینکه فیبین به طور کامل به دخترم تجاوز کرده بود. بازجو ازش میپرسن از کی این تجاوزها به دخترت شروع شده بود. در واقع ازش اینجوری میپرسن از کی تجاوزها رو به دخترت شروع کردی و میشل میگه من هیچ وقت به دخترم تجاوز نکردم. بازجو میگه اوکی، از کی شروع کردی مردا رو بیاری تو خونت که به دخترت آزار برسونن و بهش تجاوز کنن؟ و اینجا میشل یک دیوید نامی رو اسم میبره، یعنی توضیح میده که این دیوید کیه، حالا الان بهتون میگم، و میگه که اون به دختر من تجاوز میکرد. ولی بازجو بهش میگه که تو اجازه میدادی اونا وارد خونشن و این کار رو با دخترت انجام بدن. میگه که نه، من این اجازه رو نمیدادم. حالا داستان این دیوید چیه؟ انگار با هم یک رابطه‌ای داشتن و مشخص نیست واقعا این رابطه‌شون چجوریه، یعنی مثلا حالا دوست دختر دوست پسر کوتاه مدت بودن، فقط دلال مواد بوده برای میشل، مشخص نیست. ولی حالا این دیوید رو میشناخته و میگه یک بار دیدم که دیوید میخواد کارایی روی دختر من انجام بده و خیلی عصبانی شدم و واقعا انداختمش از خونم بیرون. میگم مگه دیوید چیکار کرده؟ میگه دیوید تلاش داشت که لبهای دختر من رو بوس کنه و بعد هم دستشو برده بود سمت پایین تنه ویکتوریا. بازجو بهش میگه میشل، تو مردا رو میآوردی توی خونت که دخترتو آزار جنسی بدن و بهش تجاوز کنن. بار اولت نبود. این بار هم که ویکتوریا به قتل رسید بار اولت نبود. بارها این اتفاق افتاده. منم دارم مستقیم بهت میگم، خیلی روک تو صورتت، چون کاریه که کردی. تو اجازه میدادی مردا بیان با دخترت رابطه جنسی داشته باشن و بعدش هم با خودت. پس به ما کمک کن بفهمیم از این اتفاقها چی گیرت میومد. تحریک میشدی؟ میشل با گریه میگه نه من هرگز همچین کاریو با دخترم نمیکنم. بازجو بهش میگه ولی دیشب کردی و تنها دلیل این که امروز همه اینجاییم اینه که این بار برخلاف بقیه مواقع اوضاع از کنترلتون خارج شد و دخترت مرد. این بار تو با حیوانهای خطرناکتری روبرو بودی و ماجرا بیشتر از اون چیزی که فکر می‌کردی جلو رفت. البته این حیوان رو بازجوها میگن، من اصلاً معتقد نیستم که حیوان‌ها بتونن اینقدر پست باشن. برعکس حیوان‌ها واقعاً چند لول توی، اگر بگیم اسمشو بذاریم، انسانیت، از انسان‌ها بالاترن. anyways برگردیم به پرونده. ازش میپرسن به جز دیشب چند بار دیگه جسیکا و فیبین با دخترت رابطه جنسی برقرار می‌کردن و در واقع بهش تجاوز می‌کردن. تو داری میگی جسیکا یک هفته است که وارد خونتون شده. از کی این کارها رو شروع کردن با هم دیگه؟ چون میدونی به ما نگو که بار اول بود. میشل ذره فکر میکنه، میگه فکر کنم 3 بار. بازجو بهش میگه نه، تعدادش بیشتره و تو بودی و هر بار رو تماشا میکردی. چند بار میشل؟ خوب فکر کن. بعد میشل میگه فقط 1 بار. بازجو عصبانی میشه، فشار میاره، میگه راستشو بگو، چند بار دیدی؟ ما میدونیم که تو وای میستادی و این تجاوزها رو نگاه میکردی. و میشل میگه تقریبا هر شب. از موقعی که فیبین وارد زندگی من شد، اومد توی اون خونه، دخترم رو اسالت میکرد. بعد از اینم که جسیکا نقل مکان کرد تو خونه ما، هر دوشون با همین کار رو انجام میدادن. قبل از اونم که اون دیویده که تو زندگیم بود 1 بار تلاش کرده بود که این کارو بکنه که خب من از خونه بیرونش کردم. نکته‌ای که توی کیس ویکتوریا وجود داره و واقعا آزاردهنده است، هم برای پلیس ها، هم برای افرادی که با این کیس آشنا شدن، هم برای من و فکر میکنم از این جای بعد برای شما هم، اینه که ما میدونیم ویکتوریا مورد آزار و اذیت و سوء استفاده جنسی قرار گرفته، جنسی و جسمی، ولی نمیدونیم دقیقاً چند بار و توسط چه آدم‌های آشغالی. چون واقعا نمیشه رو حرف‌های میشل صرفاً حساب کرد. میشل یک سره داره حرفاش رو عوض میکنه و یه مدلیه که به زور میشه ازش حرف کشید بیرون. خیلی وقتا جواباش در حد 1 2 تا 3 تا کلمه است. ما تعداد دقیق آزارهایی که ویکتوریا توی اون زندگی دیده رو نمیدونیم، اما چیزی که مشخصه اینه که این دختر داشته خیلی اذیت می شده و توی یک محیط بسیار تاکسیکی داشته بزرگ می شده، محیطی که هیچ کودکی نباید تجربهش کنه. کالبد شکافی ویکتوریا فاجعه بود بچه‌ها، چون بعد از مرگش بدنش به شدت تیکه تیکه شده بود. هر 2 تا دستش قطع شده بود، یه پاش نصف نیمه بریده شده بود، از استخون ترقوه تا نزدیک ناف شکاف داده شده بود. گفتیم قلبش و بخشایی از کبدش هم جدا کرده بودن و همه رو توی کیسه های پلاستیکی جداگونه گذاشته بودن. بعضی از این کیسه ها داخل یک سبد رختچرک پیدا شدن. مثلا توی همون سبد یک
کیسه‌ای بود که دستها و قلب ویکتوریا توش گذاشته شده بود. در نهایت می‌نویسن علت مرگ طبق گزارش خفگی با دست بوده و نوع مرگ قتل عمده. چند مورد دیگه هم توی گزارش‌های کالبوچکافی وجود داره که مستقیم نمیگه آزار 100% اتفاق افتاده از نظر جنسی، اما خب چیزهایی که می‌نویسن یعنی یک نشونه‌هایی وجود داشته، مثل وجود خون در اندام جنسی یا پارگی خفیفی که برای ویکتوریا اتفاق افتاده بود و چند علامت دیگه که همه اینا احتمال آزار جنسی رو کاملا میبره بالا. طبیعتاً با وجود این قتلی که اتفاق افتاده بود، قتلی که معلوم نبود هر سه تاشون دخیل بودن، یکیشون دخیل بود، دوتاشون دخیل بودن، anyways قرار نبود اینا آزاد بشن. اما نکته عجیب کجاست؟ اینجاست که میشل وقتی میفهمه به جرم قتل دخترش دستگیر شده تعجب میکنه. یعنی یه حالتی به پلیسا نگاه میکنه که با دهن باز، میدونی؟ فکر میکرد الان که یه سری چیزا رو به پلیس گفته باید ولش کنن تا بره خونه. موقعی که بهش میگن متهمی یه جوری به بازجوش نگاه میکرد انگار پلیس بهش خیانت کرده. اما الان یک نکته مهمی برای پلیس وجود داره، اونم این که هر ستای این آدم‌ها نسخه متفاوتی از نوع اتفاق افتادن قتل و اینکه اون شب چیا دیدن و چیکار میکردن و بقیه داشتن چیکار میکردن تعریف کردن. یعنی هیچ کدومشون روایت مشابهی با اون یکی نداشتن. اما خب با وجود این تناقض‌ها باز هم هر ستاشون دستگیر شدن. چون ببینید ویکتوریا در حالی که بدنش تیکه تیکه شده بوده توی وان همون پیدا شده، توی همون خونه، و هیچ سناریویی نمیتونه این وسط وجود داشته باشه که این سه نفر ندونن چه اتفاقی افتاده و بی تقصیر باشن. حالا برگردیم به فیبین. فیبین هم همچنان مطمئنه که من آزاد میشم و بچه‌ها یک اعتماد به نفس عجیب و واقعا مسخره‌ای داشته. ولی از اون طرف جسیکا خیلی عصبانی بود، خیلی کفری شده بود از اینکه خب دوباره دستگیر شده و دوباره سر و کارش با پلیسه. جسیکا توی یکی از تماس‌های ضبط شده زندان به دوستش میگه کاش میدونستم داشتم خودمو تو چه داستانی مینداختم. میگه اون شب من اصلا های نبودم، حتی قبول نکرده بودم که شات بزنم. و بعد کل این ماجرا اتفاق افتاد. دوستش میگه پس کازینت چی؟ اون چی فکر میکرد؟ جسیکا میگه نمیدونم رفیق، من های نمیشم که سکس کنم، های میکنم که فقط انجامش بدم. مدیونید اگر فکر کنید ذره پشیمونی در وجود جسیکا وجود داره راجع به اینکه یک کودک 10 ساله‌ای به قتل رسیده. بعد از اون طرف به مامانش زنگ میزنه جسیکا. مامانش هم مثل خودش کاملا آنستیبل بود. میدونید مامانش بهش چی میگه؟ میگه شاید خدا تو رو اون شب اونجا گذاشته بود که دست فیبین رو کنی. آره دخترم، فکر کنم قضیه همینه. تو داری میبینی دخترت پدوفایل بوده و یا میگیم اوکی جسیکا اصلا تجاوز نکرده به ویکتوریا. anyways داری میبینی دخترت با یک پدوفایلی یک کودک 10 ساله رو با هم تیکه تیکه کردن و همچنان داری براش دنبال توجیه مذهبی میگردی. یعنی از اون لحظه هایی بود که خدا میخواست بیاد بگه منو تو این قضیه شریک نکنید، من اصلا تو این موقعیت نیستم، من در شادیاتون هستم، در وفور نعمتتون، منو تو این چیزا خواهشاً دخالت ندید. فیبین هم از اون ور اجازه داشت که با دوست دخترش تلفنی صحبت کنه و بله درست شنیدید، دوست دخترش. هنوز معلوم نیست چطوری توی اون شرایط و توی زندان تونسته یک دوست دختر جدید پیدا کنه، ولی واقعا تلاش تحسین برانگیز فیبین. به هر حال دوست دختر داشت و باش تلفنی حرف میزنه و تماساشون ضبط شده بود و همینطوری که لم داده بود و داشت با تلفن صحبت میکرد پای تلفن میگفت میدونم میخوام برم خونه، دارم میرم خونه، اصلا نگران نیستم، فقط گاهی دلسرد میشم چون هنوز اینجام، هنوز خونه نرفتم، وگرنه همیشه میدونم که آخرش آزاد میشم. فقط این بار یه ذره طول کشیده و فکر نمی‌کردم اینقدر طول بکشه. انگار که الان داره راجب متهم شدنش به قتل یک کودک 10 ساله حرف میزنه. مادر فیبین هم درست مثل مادر جسیکا اصلا تو یک دنیای دیگه ای بود و این مدلی بود که همه اینا زیر سر کازین جسیکا. مامان اون مینداخت گردن این و مذهب، مامان اینم مینداخت گردن اون و احتمالاً اونم مذهب. مامانش بهش میگه وحشتناکه که نمیتونی به آدم‌ها اعتماد کنی پسرم، ولی واقعا نمیتونی به همه اعتماد کنی. فیبین هم در جواب گفت میدونم مامان، مخصوصا وقتی طرف از خانواده خودت باشه. تو فکر میکنی که باید بشه بهش اعتماد کرد ولی نمیتونی. و بچه‌ها کل این خانواده یک سایکل عجیبی بودن از انکار کردن و فریک بودن. واقعا
از اون طرف فیبین پشت تلفن به مادرش قول میده که ببین من به زودی از زندان میام بیرون، تا چند روز دیگه نهایت اومدم بیرون و میخوام ببرمت آرایشگاه و برات ماساژ بگیرم. به دوست دخترش هم قبل از اینکه قطع کنه میگه ببین اصلا نگران نباش، من زود برمیگردم خونه، دوست دارم، I love you honey ماچ. انگار رفته مرخصی، انگار نه انگار به خاطر قتل و تجاوز و تیکه تیکه کردن یک کودک 10 ساله افتاده زندان. اما چرا هر دوشون انقدر مطمئنن که ما که به زودی آزاد میشیم؟ 29 جون 2018 یعنی 2 سال بعد از قتل ویکتوریا، یک دادستان جدیدی میاد سر کار، پرونده رو میگیره دستش و یک کنفرانس خبری هم میذاره. تا اون موقع کل شهر باور داشتن که فیبین و جسیکا ویکتوریا رو آزار دادن، بعد تیکه تیکه کردنش و سوزوندنش و میشل هم فقط وایساده و نگاه کرده. و بذارید اینجوری بهتون بگم، توی نیو مکزیکو اون سال این پرونده ترندی ترین پرونده جنایی بود که همه داشتن راجبش صحبت میکردن. یعنی تقریبا میشه گفت شما آدمی رو پیدا نمیکردید که اخبار این قتل به گوشش نخورده باشه. حالا شما حساب کنید پرونده‌ای که اینقدر حساسه، اینقدر خبرش توی کل کشور، توی کل دنیا، به خصوص اون ایالت، به خصوص اون شهر پیچیده، پلیس خرابکاری‌های زیادی انجام داده. چون میدونید دیدم کم هرس خوردید از دست این 3 نفر، گفتم یه ذره هم از دست پلیس هرس بخورید. اولین بمب خبری این بود که توی آزمایش‌هایی که رو ویکتوریا انجام دادن، دراگ تست و اینا گرفتن، هیچ گونه دراگی تو بدن ویکتوریا پیدا نکردن. در حالی که روایت همشون این مدلی بود توش که آره به ویکتوریا مواد مخدر داده بودیم که بتونیم آرومش کنیم و بعد اسالت کنیم. خب پس یعنی چی؟ چطور میشه تو بدن ویکتوریا مواد مخدر نباشه؟ 2 حالت داره. یا پلیس خرابکاری کرده، اون آزمایشگاهی که باید آزمایش‌ها رو انجام میداده یک گندی زده که خب به هر حال ما توی پرونده‌های جنایی این مورد رو کم و بیش دیدیم، چیز نادری نیست. حالت دوم این که همه اینا دروغ بوده و فقط ساخته ذهن میشل بوده و به اون بچه مواد مخدر نمیدادن. که خب اگر حتی این حالت دوم هم باشه، بازم خرابکاری پلیسه. به خاطر اینکه شما وقتی از صحت حرف متهم خبر ندارید، نباید اون خبر رو به عنوان خبر رسمی منتشر کنید. و این کاریه که اون موقع پلیس کرده بود. یعنی با قطعیت گفته بود که نه، ویکتوریا که 100% بهش یه سر مواد میدادن و این در حالی بود که اصلا هنوز جواب آزمایش براشون نیومده بود. البته این رو هم باید در نظر بگیریم که تحقیق کردن روی یک جسدی که تیکه تیکه شده و بعد آتیشش زدن واقعا کار سختیه. اما خب چون این مشکلات توی روند پرونده پیش اومد، جسیکا دوباره شروع میکنه همه چیز رو انکار کردن. یعنی برمیگرده به همون داستان اولش که میگفت یک غریبه ای اومده به ویکتوریا آزار جنسی رسونده بعدم کشتتش. و ما هم فقط برای اینکه بتونیم این داستان رو جمع جور کنیم مجبور شدیم که بدن رو تیکه تیکه کنیم، فقط واسه اینکه گیر نیافتیم. اما یک سوالی اینجا پیش میاد، اگر واقعا همچین چیزی اتفاق افتاده، چرا این 3 نفر با هم کتک کاری کردن؟ گفتیم موقع دستگیری صورت هر سه تاشون واقعا داغون بود و این سطح از کتک کاری نشون دهنده یک درگیری شدیده. اگر ادعا می‌کنید یک نفر 4می اومده و این قتل رو انجام داده، خب شما 3 تا چرا افتادید به جون هم؟ مشکل بعدی این بود که فیبین و میشل موقعی که ویکتوریا مرده بوده و قتل اتفاق افتاده خونه نبودن. ممکنه چند لحظه درست بعد از قتل رسیده باشن خونه یا حتی موقعی تیکه تیکه کردن جسد برگشته باشن خونه، چون یک بازه خیلی کوتاهیه. اما لحظه‌ای که قتل اتفاق افتاده بیرون از خونه بودن و پلیس تازه متوجه این الیبای شده. و سوم این که پلیس واقعا دی ان ای یک مرد غریبه دیگر رو روی کمر ویکتوریا پیدا کرده بود. این دی ان ای شامل اسپرم نبوده و احتمالاً یک بزاق یا عرق بوده، ولی خب بوده. هرچی هم این دی ان ای رو توی سیستم میزدن هیچ مطابقتی با آدم دیگه ای نداشته. حالا هر کسی که بوده تا حالا دستگیر نشده که بتونن اسمش رو پیدا کنن. یعنی یک مرد ناشناسی اون شب توی خونه اینا حضور داشته. وکیل میشل هم دقیقاً از همین پراکندگی مدارک و دوگانگی حرفها و گندی که پلیس زده سوء استفاده میکنه، حالا استفاده یا سوء استفاده نمیدونم، و میگه که تمام اعترافات میشل تا اینجا دروغ بوده. میگه که سطح عملکرد مغزی میشل از آدم‌های معمولی پایین‌تره. مثلا اگر ازش یک سوال بپرسی همون جوابی رو میده که فکر میکنه تو میخوای بشنوی. میگه که میشل یک کاراکتر پیپل پلیژر داره، یعنی کسی که مدام سعی میکنه از بقیه اطاعت کنه، توان نگفتن نداره، خیلی براش مهمه که بقیه رو راضی نگه داره همیشه، حالا به هر نحوی. و IQ میشل از حد نرمال پایین‌تره. یکی از همکارهای قدیمی میشل هم حرف جالبی میزنه. این 2 نفر 11 سال با هم کار میکردن. البته این که میگم
کار میکردن فکر نکنید توی یک شرکتی با هم کار میکردن یا یک مغازه جایی. این دو نفر با هم سری مثلا خرید و فروش چیزای غیر قانونی انجام میدادن به مدت 11 سال و از این نظر همکار هم بودن. anyways میگه که من میدیدم که میشل واقعا آیکیوی پایینی داره و متوجه این موضوع شده بودم. میشل خیلی ذهنش ساده بود. حتی خیلی ها بعد از دیدن فیلم‌های بازجویی به این نتیجه رسیدن که انگار بازجوها یه جورایی دارن داستان رو میذارن تو دهن میشل. یعنی شاید اگر بازجوهاش یه جور دیگه باهاش حرف میزدن اصلا اون چیزا رو نمیگفت. واقعیت اینه که قضاوت این موضوع خیلی سخته. برای همین من نظر شخصی نمیدم. اصلا واسه همین فیلم‌های اتاق بازجویی رو تا جایی که میشد، تا جایی که بخش‌های مهمش بود و دیگه حالا حوصله‌تون سر نره براتون گذاشتم که خودتون ببینید، بشنوید رفتار میشل رو، رفتار بازجوها رو، اینا رو همه رو ببینید و خودتون قضاوت کنید. چیزی که من توی فیلم‌ها دیدم این بود که بازجوها لحنشون تند نبود. خب من فیلم‌های بازجویی که بازجوها لحن‌های خیلی تندتر از این داشتن رو دیدم، اما هر بار که میشل جواب نمیداد یا اون چیزی که بازجوها دوست داشتن بشنون رو بهشون نمیگفت، بلافاصله بهش میگفتن راستشو بگو، داری دروغ میگی، این جوابی که داری میدی جواب درست نیست، بیشتر فکر کن. و حتی خیلی وقتا جواب رو میذاشتن تو دهنش. حالا اگر واقعا حرفهای وکیل میشل درست باشه و میشل چنین شخصیت پیپل پلژری داشته باشه و آیکیوش هم پایین باشه، یعنی کسی باشه که توان مخالفت کردن نداره و توی چنین شرایط مهمی هم قرار گرفته، با توجه به اینکه جوابی که میخواد به پلیس ها بده ممکنه حتی خیلی دور از عقل باشه، ممکنه خیلی چرت و پرت باشه، ممکنه دروغ باشه، باز همون حرفا میزنه چون میگه خب پلیسا میخوان اینو بشنون دیگه. چون اینجور شخصیت ها یه مدلی ان که اون کاری رو میکنن، اون حرفی رو میزنن که فقط طرف مقابلشون راضی شه، خوشحال شه، مخصوصا توی چنین شرایط حساس و سنگینی مثل یک کسی که تو اتاق بازجوییه. اما حتی اگر تمام اینها هم درست باشه و کل اعترافاتی که میشل کرده اصلا نصفش، کلش، یه مقداریش الکی و دروغ بوده، بازم یه سری واقعیت ها هست که نمیشه ازش فرار کرد. مثل این که میشل به عنوان یک سرپرست واقعا مادر افتضاحی بود. مثلا این مورد درسته و توسط همسایه های میشل تایید شده که مدام مردهای غریبه تو خونه اینا رفت و آمد میکردن. دیگه اینو نمیتونیم بگیم پلیسا بعد بازجویی کردن و میشل دروغ گفته بود، دیگه شهادت همسایه ها هست. یا مثلا میشل رابطه های گذرا و پارتنرهای رندم زیاد داشته، انگار یک اعتیادی داشت به این که همیشه باید یک مردی توی زندگیش باشه و نمیتونست بدون حضور یک مرد اصلا زندگی کنه. همسایه ها میگفتن ما میدیدیم که این زن اصلا اولویتش بچه‌هاش نیستن. در واقع امنیت بچه‌هاش هیچ وقت براش مهم نبود. بذارید راحت تر بهتون بگم. دولت اصلا نباید حضانت بچه‌ها رو میداد به میشل. میشل میتونست هر چیزی باشه به جز یک سرپرست خوب، سالم و سیف. به نظر من تو این بخش واقعا دولت کمکاری کرده که حضانت رو داده به میشل، چون این بچه‌ها پدر هم داشتن و هر از گاهی پدرشون رو هم میرفتن میدیدن. مگر اینکه وضعیت همسر سابق میشل، پدر ویکتوریا، بدتر از وضعیت الان خود میشل بوده که خب اینم باز منطقی نیست. اگر اینطوری بوده که خب چرا اصلا دولت اجازه میداده همون هر از گاهی هم پس بچه‌ها برن باباشونو ببینن؟ از اون طرف یه چیز دیگه همین وسط مشخص میشه. یادتونه عقب‌تر راجع به یک مردی به اسم دیوید صحبت کردیم که حالت مثلا دوست پسر موقت، پارتنر یا حالا هر چیزی توی زندگی میشل بود. میشل گفتش که من دیدم تلاش داره به دختر من آزار جنسی برسونه و من عصبانی شدم و از خونه پرتش کردم بیرون و با پلیس تماس گرفتم. این حرف میشل واقعا درست بود. واقعا با پلیس تماس گرفته بود، این موضوع رو گزارش داده بود، پلیس هم اومده بود و هیچ پرونده‌ای بر علیه اون مرد باز نکرده بودن. میدونید چرا؟ چون پلیس گفته بود بوسیدن یک کودک جرم نیست و این آدم آزار جنسی به این کودک نرسونده، بلکه فقط تلاش داشته بوسش کنه، ولی خب کامل هم که بوسش نکرده و این قضیه همونجا تموم میشه میره. برای همین بعضی از آدما میگفتن که میشل اگر واقعا آدمی بود که اوکی بود با این موضوع که پارتنرهاش بیان و به دخترش آزار جنسی برسونن و بعدش مثلا چه میدونم خودش ترن آن شه و بعد بره با این آدم‌ها سکس کنه، با دیوید نباید این برخورد رو میکرد و دیوید رو نباید از خونش بیرون میکرد یا به پلیس زنگ بزنه. خب دوگانگی‌های زیادی توی این کیس وجود داره. در واقع خیلی ها این باور رو دارن که پلیس داره تلاش میکنه خیلی از چیزا رو بندازه گردن میشل به خاطر اینکه گنده‌کاری خودش رو کاور کنه و حواس‌ها رو پرت کنه. چون وقتی یک پلیسی گزارش کودک آزاری داشته و میاد و اینقدر راحت این موضوع رو نادیده میگیره، طبیعتاً خرابکاری کرده. پلیس حالتی بود که داشت توی این پرونده دست و پا میزد که بتونه خودش رو
قبل از هر اتهامی نجات بده تا رسوا نشه. سازمان حمایت از حقوق کودکان هم که در این پرونده رسما نقش مثلا چی بگم، بوق، هویج، شلغم، نمیدونم هر چی که دوست دارید رو داشت، نقش هر چیزی رو داشت به جز سازمان حمایت از حقوق کودکان. اما بیایید برگردیم دوباره به گند پلیس و یک موضوعی رو میخوام بهتون بگم. ببینید آدم‌ها خیلی وقتا بدون اینکه برای بچه دار شدن برنامه‌ریزی کرده باشن بچه دار میشن. درسته که هزار تا راه جلوگیری از بچه دار شدن وجود داره، ولی خب خیلی وقتا ممکنه خیلی هاش مؤثر نباشه یا آدم‌ها به هر دلیلی اون جلوگیری رو انجام ندن یا وقتی حتی انجام میدن باز هم بچه دار شن و وقتی که میفهمن بچه دار شدن درگیر اون عواطف و احساسات شن و نتونن اون جنین رو از بین ببرن. حالتی شن که ما قراره در آینده مادر بشیم، پدر بشیم، بذار از بین نبریم این شانسو. اوکی، اینو تو ذهنتون داشته باشید که آدم‌ها همیشه 100% با میل و خواسته خودشون بچه دار نمیشن توی این دنیا. حتی خیلی وقتها آدم‌ها برخلاف میلشون مخصوصاً بچه دار میشن به خاطر فشاری که جامعه داره روشون میاره، به خاطر فشاری که خانواده داره روشون میاره. اما آدم‌ها 100% با میل و خواسته خودشون وارد نیروی پلیس میشن. هیچ آدمی نمیتونه بگه که من شب خوابیدم، صبح پا شدم، چشممو باز کردم و یهو دیدم که پلیس آفیسر شدم و خب میدونید پلیس شدن مسئولیت سنگینیه برای من. اشخاصی که در حال حاضر دارن توی نیروی پلیس کار میکنن برای این کار سالها درس خوندن، سالها تلاش کردن، سالها تست‌های بسیار سختی رو دادن، حالا از تست‌های فیزیکی بگیرید تا تست‌هایی که مثلا باید تو امتحاناشون بزنن. یک عالمه سختی رو پشت سر گذاشتن فقط برای اینکه بتونن وارد سیستم قضایی شن. پس وقتی خودشون با میل خودشون وارد این سیستم شدن تا جایی که ممکنه نباید خراب کنن، اون هم توی چنین کیس‌های به این حساسی نباید گند بزنن. چون ما راجع به یک قتل معمولی امروز صحبت نکردیم، ما راجع به یک قتل خیلی خیلی افتضاح و دلخراش حرف زدیم. چطور پلیسا تونستن انقدر همه چیز رو سرسری انجام بدن؟ نه آزمایش کردن مدارکشون درست حسابی بوده، نه بازجوییشون درست حسابی بوده، نه حتی بعد از اینکه این گنده‌کاری‌ها رو انجام دادن تونستن بیان و مستقیم بگن که آقا کردیم، خراب کردیم. هر نقطه‌ای رو که ما نگاه می‌کنیم سوتیای پلیس رو می‌بینیم. یه چیز مهم دیگه هم که ما نباید فراموش کنیم این بود که اون شب میشل شیشه مصرف کرده بوده. ممکنه در طی بازجویی‌ها هنوز اثر شیشه روش بوده باشه و اصلاً داشته تحت توهم یه سری حرفا رو میزده. و ما باز هم تو پرونده‌های جنایی این موضوع رو زیاد با هم بررسی کردیم که وقتی یک نفر های یا درانک نباید ازش اعتراف بگیرن. باید وایسن وقتی حالش خوب شد باهاش صحبت کنن، چون اعترافاتش فاقد اعتباره. اعترافاتش میتونه بر اساس توهماتش باشه. و همین ماجراست که ذهن آدم‌ها رو راجع به این پرونده خیلی درگیر کرده و به هم ریخته. چون معمولاً افراد تو پرونده‌های جنایی دوست دارن که یک کلوزری داشته باشن. میدونید دوست دارن چجوری بگم، میخوان که همه چیز بلک اند وایت باشه. یعنی مثلا یکی یا چند تا شخصیت بد وجود داره توی پرونده و یکی یا چند تا شخصیت خوب. ما شخصیت حد وسط نمیتونیم تو پرونده ها ببینیم. وقتی مردم یک کاراکتری رو میبینن که هم میتونه آدم بدی باشه، هم میتونه اونقدر هم بد نباشه و یه سری چیزا فقط اشتباه شده باشه و ممکنه بخش زیادی از تقصیرها حتی بیفته گردن بقیه، به هم میریزن. و تو چنین کیس هایی معمولا آدم ها به دو دسته تقسیم میشن. اونایی که میگن نه همه اعترافات میشل اشتباه بوده، میشل اصلا گناهی نکرده، و دسته دوم افرادی که میگن نه 100% حرفاش درست بوده و اتفاقا همه تقصیرها گردن میشل بوده. میشل افتضاح ترین مادریه که تو کل دنیا وجود داره. اما بیایید ما این بود هم با هم بررسی کنیم. یکی از دلایلی که بعضی ها باور داشتن که میشل و فیبین واقعا قاتل نبودن، حالا اینکه دیدن یه سری چیزا رو یا حالا هر کاری کردن اما قاتل نبودن، این بوده که میشل و فیبین خودشون رفتن جلو در خونه همسایه و به همسایه گفتن با داد و بیداد که پلیس رو خبر کن. با لگد و مشت و اینا کوبیدن به در خونه همسایه و گفتن زنگ بزن به پلیس. نظر خیلی ها اینه که اگر این دو نفر خودشون قتل رو انجام داده بودن نمیرفتن دم در خونه همسایه ها تا کمک بگیرن برای اینکه پای پلیس کشیده شه وسط ماجرا. چون ببینید فیبین بارها و بارها زندان رفته بود، همه جور خلافی کرده. یعنی وقتی پرونده جناییشو آدم بررسی میکنه میبینه یه جورایی خلافی نمونده که این آدم انجام نداده باشه. قتلم که خب الان دیگه به پروندهش اضافه شد دیگه. و چرا دارم به این موضوع اشاره میکنم؟ چون معمولا آدمایی که خلافکارن و پاشون زیاد به پلیس باز شده، زیاد دستگیر شدن، جرمهای مختلفی انجام دادن،
از پلیس فرارین، چون این آدم ها آلردی پرونده های سنگینی دارن. میخندم چون چارلی داره با عروسکش بازی میکنه و داره این بوغبوغش رو در میاره و خیلی وقتا تو پشت صحنه ها برای من مینویسید که این اذیت کردن های چارلی رو، البته اذیت که برای من نیست، برای من خیلی شیرینه، من مثلا فکر می‌کنم شاید شما رو اذیت کنه، ولی خیلیاتون برام نوشتین که این کاراشو کات نکن و بذار باشه و برای همین من کات ندادم و احتمالاً بذارم این بخش بمونه تو پرونده. ولی آره برای این خندیدم، داره اینور به اونور خونه میدوه این اسب و با این اسب بازی بوغبوغیاش بازی میکنه. نمیدونم ولی اصلا صداش تو مایک افتاد یا نه. anyways داشتم اینو میگفتم که اینجور آدم‌ها وقتی که زیاد خلاف انجام دادن از پلیس فرارین، چون آلردی پرونده های خیلی سنگینی دارن و معمولاً یه مدلی ان که اگر حتی جایی مقصر نباشن و پلیس بیاد، باز هم چون اینا خیلی پرونده های سنگین داشتن، پلیس اول همه فکر میکنه اینا یه کاری کردن. میدونید بحث همون باسن پی پی ایه که ما همیشه در پرونده ها ازش صحبت کردیم. شاید طرف واقعا 10 بار خلاف کرده ولی این بار 11 که پلیس اومده کار بدی انجام نداده و اصلا خودش شاکیه یا یکی دیگه کار بدی انجام داده، ولی بازم انگشت اتهام میره سمت اون آدم چون آلردی بارها خرابکاری کرده. و خب من گفتم فیبین بارها با پلیس درگیر شده بوده، بارها زندان افتاده بوده. سوالی که پیش میاد اگر فیبین کاری کرده بود، مثلا قتل انجام داده بود، آیا واقعا خودش با پای خودش میرفت و درخواست کنه که به پلیس سنگ بزنید؟ یا فیبین فقط در صورتی پلیس رو خبر کرده که 100% مطمئن بوده خودش آسیبی به ویکتوریا نرسونده و پای خودش گیر نمیشه، 100% مطمئن بوده که این جنایتیه که جسیکا انجام داده؟ و یا حالت سوم فیبین یک آدمی بوده که خودش قتل رو انجام داده اما اینقدر پررو بوده که رفته پلیس هم خبر کرده. و درست همینجا بود که یک نظریه دیگه ای از سمت مردم راجع به این پرونده یک موجی به اصطلاح صورت میگیره، اونم نظریه کارتل ها. اما من خودم با نظریه کارتل ها اصلا موافق نیستم. حالا دلایلمو بهتون میگم. کارتل ها خطرناکن، خیلی هم خطرناکن. باندهایی هستن که کارهای وحشتناکی انجام میدن. اما موضوع اینه که هیچکس اون شب ندیده بود که آدمهای غریبه وارد این ساختمون بشن. و خب معمولا کارتل ها تنها کار نمیکنن. چطور ممکنه یک گروهی از آدمها اون شب وارد ساختمون شده باشن، دعوا بینشون بشه، داد و بیداد کرده باشن، اینقدر خونه رو به هم ریخته باشن، کتککاری کرده باشن، قتل انجام داده باشن و هیچ کس هم نه دیده باشتشون و نه صداشون رو بشنوه؟ به علاوه این که وقتی کارتل ها یک جرم سنگینی انجام میدن مثل قتل یک دختر 10 ساله، جسد رو همینطوری رها نمی‌کنن برن. بلدن چطوری صحنه رو عوض کنن، پاک کنن و کمترین رد ممکن رو از خودشون به جا بذارن. و این شکل قتلی که ما توی پرونده امروز باهاش روبرو هستیم اصلاً شبیه جنایت‌های گنگ ها و کارتل ها نیست. حتی اون کاراکتری که جسیکا به پلیسا میگفت که یه نفر اومد و این بچه رو به قتل رسوند، وقتی داشت توصیفش میکرد شبیه یک مرد خیلی خوشتیپ و خوش استایل بود. معمولا آدمایی که توی کارتل ها هستن همچین سر و وضعی ندارن. شخصیتی که جسیکا داشت توصیف میکرد بیشتر شبیه این بود که یه فیلمی دیده، یه کاراکتر رویایی از یک مردی ساخته و همونو داشته برای پلیسا تعریف میکرده. حالا من نزدیکترین نظریه رو میخوام بهتون بگم. خیلی ها معتقدن که اون شب میشل و فیبین بیرون بودن و در نبودشون جسیکا یک مرد غریبه‌ای رو آورده توی خونه. حالا معلوم نیست برای چه کاری، برای انجام رابطه جنسی، برای مواد کشیدن، برای هر چی، به احتمال زیاد برای مواد کشیدن و در ازای اون مواد خب باید یک پولی پرداخت میکرده و پول نداشته و به اون مرد میگه من به جای پول به تو اجازه میدم که بری و از ویکتوریا سوء استفاده کنی. یک مبادله اینجوری بینشون اتفاق میفته. چون جسیکا شدیداً درگیر مواد مخدر و اعتیاد بود، اینو نمیشه منکرش شد. اون مرد هم یک شخص پدوفایل بوده، این معامله رو قبول میکنه، اما شرایط از کنترلشون خارج میشه، باعث میشه که ویکتوریا به قتل برسه. اون مرد پنیک میشه، فرار میکنه و جسیکا میمونه و جسد ویکتوریای 10 ساله. و چون نمیخواسته گیر بیفته و از طرفی هم جایی رو نداشته که فرار کنه، چون ما گفتیم 1 هفته بود از زندان آزاد شده بود و چون جایی رو نداشت داشت با میشل و فیبین زندگی میکرد. تصمیم میگیره تا قبل از اینکه این زوج برسن خونه
جسد رو از بین ببره و اگر هم این 2 نفر پرسیدن ازش که ویکتوریا کجاست بگه که مثلا فرار کرده نمیدونم و در نهایت کیس مفقودی برای ویکتوریا باز شه. اما برنامه‌ریزی و زمانبندیش اشتباه پیش رفته. تیکه تیکه کردن جسد سخت‌تر از اون چیزی بوده که فکرشو می‌کرده و فیبین و میشل میرسن خونه. حالا بریم تا حکم نهایی برای این 3 نفر رو بهتون بگم. میشل 12 سال، فیبین 37 سال و نیم، جسیکا هم 44 سال. و یکی از دلایلی که به نظر من این 3 نفر حکمای کمی گرفتن، حالا نمیدونم نظرتون رو برای من بنویسید، اما از نظر من این 3 نفر انقدر حکمای کمی گرفتن همین گندی بوده که پلیس زده، وگرنه باید هر 3 تاشون حبس ابد میگرفتن. و بچه‌ها وضعیت مالی سرپرست‌های ویکتوریا اونقدر بد بود که حتی پول کافی برای مراسم خاکسپاری یا ساخت سنگ قبر نداشتن. با کمک‌های مردمی تونستن پول جمع کنن تا سنگ قبر برای ویکتوریا ساخته بشه و ویکتوریا درست قبل از تولد 10 سالگیش به قتل رسیده بود. ما چیز زیادی از زندگی خصوصی این 3 نفر نمیدونیم، برخلاف اکثر پرونده ها که من معمولا راجع به گذشته قاتل یا قاتلین و مقتول یا مقتولین زیاد صحبت میکنم. توی این پرونده فوکس اصلی ما توی اتاق بازجویی و روند تحقیقات و صحبت‌های خود این آدم‌ها بود. دلیلش هم ساده است، چون منابع معتبر راجع به گذشته این 3 نفر و حتی اینکه دقیقاً ویکتوریا زندگی شخصیش با این 3 نفر چجوری بوده چیزی ننوشتن اونقدر. ما نمیدونیم بچگی میشل چجوری بوده، نمیدونیم فیبین مثلا کجاها بزرگ شده، دقیق چه گذشته‌ای داشته و نه حتی میدونیم که جسیکا گذشته‌اش چی بوده. و خب من همیشه از منابع معتبر استفاده میکنم برای اینکه بتونم این چیزا رو بهتون بگم. چند تا پادکست دیدم که راجع به بخشی از زندگی ویکتوریا صحبت کرده بودن، ولی واقعیت نمیدونم منابعشون چی بود و چقدر مطمئن مثلا چقدر میشه رو حرفاشون حساب کرد. تنها چیزایی که میدونیم اینه که میشل از طریق یک اپلیکیشن دوستیابی با فیبین آشنا شده بود و از همون ماه اولی که فیبین وارد زندگی شده بود وضعیت زندگی میشل خیلی بد شده بود. obviously فیبین اصلا شریک زندگی خوبی براش نبود و عملا کیفیت زندگی میشل رو آورده بود پایین. اون زمان میشل توی یک فروشگاهی کار میکرد و اصلا رفتاراش سر کار باعث شده بود که حتی بقیه نگرانش بشن. مثلا دیر میرفت سر کار، حواسش همش پرت بود، با مشتری‌ها حرف نمیزد یا بد حرف میزد، در حالی که قبلا اینجوری نبود. همیشه درگیر گوشی بود، مدام انگار داره با یکی بحث میکنه. و خب معلومه اون یکی فیبین بود دیگه. اما با وجود تمام چیزهایی که تعریف کردیم هنوز هم خیلی‌ها نمیتونن این پرونده رو هضم کنن، مخصوصا اون بخش بازجویی‌های میشل رو. اون قسمت که به پلیس ها گفته بود بعد از قطع کردن دست و پای ویکتوریا رفته و شام درست کرده یا رفته و با دوست پسرش رابطه جنسی برقرار کرده. خیلی‌ها میگن این وحشتناکترین جمله دیالوگی بود که ما تو کل عمرمون شنیدیم. حتی اگر تمام اعترافات میشل دروغ باشه، باز هم میشل نسبت به خط زمانی که قتل و مرگ برای ویکتوریا اتفاق افتاده همون لحظه با پلیس تماس نگرفته و نسبت به زمان بندی که ما داریم واقعا گرفته خوابیده. چطور ممکنه یک نفر صحنه تیکه تیکه شدن بچه خودش رو ببینه و بعد بره غذا بخوره، بعد بره رابطه جنسی برقرار کنه یا اصلا هیچ کدوم این کارا رو نکنه، ولی بعد بگیره بخوابه و هر کاری بکنه به جز زنگ زدن به پلیس؟ پرونده امروز به پایان رسید و من هر آنچه که معتبر بود و میتونستم براتون بیارم رو سرچ کردم، تعریف کردم. اما قبل از اینکه خدافظی کنیم، قبل از اینکه بریم سراغ گاسیپ های آخر پرونده، بیایید چند لحظه مثل روالی که ما همیشه توی این چنل داریم راجع به مقتولمون صحبت کنیم. ویکتوریا قبل از تولد 10 سالگیش به قتل رسید. قاتل یا قاتلینش تلاش کرده بودن به بدترین شکل ممکن جسدش رو از بین ببرن. ویکتوریا تازه کلاس 4 رو شروع کرده بود و احتمالاً مثل هر بچه همسن و سال خودش فقط به کیک و شمع تولد و کادوهایی فکر میکرد که قرار بود بگیره. هیچ وقت تصور نمیکرد چند روز بعد به جای فوت کردن شمعهای تولدش روی میز کالبد چکافی پلیس باشه. همسایه ها میگفتن ویکتوریا کودک خیلی شیرینی بود، پر انرژی، مهربون و خوشقلب بود. همیشه میرفت در خونه همسایه های دیگر رو میزد و با خجالت میپرسید بچه همسن و سال خودش دارن که باهاشون بازی کنه. اما بزرگسال‌های اطرافش ناامیدش کردن و سیستم هم هیچ محافظتی ازش نکرد. و امروز رفتیم سراغ داستانش به امید اینکه شاید کمک کنه کودکانی که هنوز فرصت دارن از چرخه ظلم بیرون کشیده شن. یاد ویکتوریا زنده و گرامی.
مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. اگر که پرونده رو، نوع روایت من رو دوست داشتید و هنوز به جمع ما اضافه نشدید، خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و خانواده ما رو بزرگتر کنید. اوکی، میدونم الان میخواید قر بزنید، میخواید بگید 1 هفته نبودید. اوکی، درک میکنم. یعنی اصلا حق دارید ناراحت بشید. اما بذارید بهتون بگم که ما چرا 1 هفته گپ داشتیم. چون معمولا من 1 هفته گپ نمیدم و دیدید هر 3 روز 4 روز 5 روز یه بار یک پرونده‌ای میذارم. با وجود اینکه خیلی سعی میکنم کیس ها رو مفصل بهتون تحویل بدم و این مفصل بودن یعنی تحقیق کردن راجع به هر خبری که هر داستانی که راجع به اون مثلا کیس وجود داره، آپلود کردن هر ویدیویی که حالا حوصله‌تون رو سر نبره دیگه. چون ببینید بعضی از فیلم‌های اتاق بازجویی مثلا یهو 20 دقیقه، نیم ساعت، 1 ساعت، خب من نمیتونم بیام همه‌شو براتون بذارم، حوصله‌تون سر میره و باید خودم بشینم اینا رو نگاه کنم، بخش‌های مهمش رو براتون ترجمه بذارم. به علاوه اینکه هر عکسی از پرونده ها موجوده من همیشه واسهتون گذاشتم تا جایی که البته با قوانین یوتیوب مطابقت داشته باشه. و گذاشتن همه اینا توی کیس فقط 1 ساعت، 1 ساعت و نیم، 2 ساعت خیلی سخته. واقعیت خیلی فشار کاری روی من برای پرونده های جنایی زیاده، چون واقعا تلاشم میکنم که مفصل ترین ورژن رو بهتون تحویل بدم. ولی با این وجود من هفته 1 بار نکردم ویدیوامو و تقریبا اگر میانگین نگاه کنیم هفته 2 یا حتی گاهی هفته 3 تا ویدیو هم گذاشتم. اما خب این بار 1 هفته گپ داشتیم و 2 تا دلیل داره در واقع. 1، پرونده قبلی پرونده دنیس نیلسن بود و واقعا پرونده سنگینی بود و من احساس کردم به یه 2-3 روزی گپ نیاز دارم. میدونی خیلی کیس سنگینی بود، همونطوری که تو خود کیس دنیس نیلسن همینو بهتون گفتم. چند ماه بود داشتم راجع به این پرونده لابلای بقیه پرونده ها تحقیق میکردم و تا یه چند روز اصلا دلم نمیخواست اسم دنیس نیلسن رو دیگه بشنوم. برای همین گفتم یه ذره استراحت کنم. و دلیل دوم این بود که من دوست داشتم پرونده بعدی رو تو روز تولدم آپلود کنم، یعنی امروز. این پرونده از 2 روز پیش آماده است ولی من مجبور شدم اسکیجولش رو برای امروز بزنم. و الان که شما دارید این ویدیو رو میبینید تولد منه و من خیلی ذوق دارم که بالاخره به این خط زمانی رسیدم، تونستم منیج کنم که چند دقیقه ای از روز تولدم رو با شماها بگذرونم. بچه‌ها پرونده امروز خیلی کیس سنگینی بود و خودم موقع تحقیقاتش وقتی داشتم تمام بازجویی ها رو میدیدم، پروسه دادگاه رو میدیدم و کلا هر آنچه براتون توی کیس تعریف کردم، حالتی بودم که خیلی اذیت شدم. گفتم بهتون من کیس هایی که مربوط به بچه‌ها و کودک آزاری هست اصلا نکست لول اذیتم میکنه. ولی خب بارها هم گفتم باید راجع به این چیزا صحبت شه، نمیشه که حرف نزنیم. اما سوالای زیادی برامون این پرونده به وجود آورده. میدونم با این که این پرونده حل شده است ولی یه سری جاها آدم اون ته مغزش داره یه قلقلکایی داده میشه که واقعا این چیز درست بود، واقعا اون چیز درست، مثلا پس فلان چیز شه، پس اون چی. برای همین من خیلی دوست دارم نظرات شماها رو بخونم. میدونم نقطه نظرهای متفاوتی توی این کیس ممکنه برای آدم‌ها پیش بیاد، شکل بگیره و من خیلی مشتاقم که توی کامنت ها بخونم، ببینم هر کدومتون چه زاویه دیدی دارین، چه باوری دارین، فکر میکنید کدوم بخش از حرفاشون درست بوده، کدوم نادرست. و راجع به استایل امروزم اول تصمیم گرفتم لباس صورتی بپوشم. مثلا لباسم هم انتخاب کرده بودم، یه دونه تیشرت صورتی بود. و چرا صورتی؟ به خاطر اینکه صورتی رنگ محبوب و مورد علاقه ویکتوریا بود و خب گفتم که صورتی بپوشم، ولی بعد پشیمون شدم چون که تیشرت صورتی نازک بود و اگر میپوشیدم یخ میزدم چون هوا خیلی سرد شده بچه‌ها. و در نهایت تصمیم گرفتم که رنگ قرمز بپوشم. گفتم تولدم که هست، رنگ قرمزم که خیلی دوست دارم، عاشق رنگ قرمزم. قطعا متوجه شدید از میزان زیادی که رژ قرمز میزنم دیگه، یا هر چند ماه یه بار من 1 ماه لاک ناخونام قرمزه. خلاصه گفتم چون امروز این پرونده هم میمونه به یادگار، توی روز تولدم قرمز بپوشیم. و جاست این کیس ممکنه برای خیلیاتون سوال پیش بیاد، من 33 ساله شدم و دوست دارم یکم راجع به 33 سالگی و دهه 30 سالگی باهاتون صحبت کنم. قطعا خیلیاتون این حرفا رو شنیدید که نمیدونم 30 سالگی بحرانش آدمو میگیره و 30 سالگی سنیه که آدم فلان میشه، بیسار میشه، بلا بلا بلا. ولی من اصلا این چیزا رو حس نکردم از زمانی که پامو تو 30 سالگی گذاشتم. تولد 31 سالگی، 32 سالگی، nothing. یعنی اصلا موقعی که وارد دهه 30 زندگی شدم هیچ بحران خاصی رو حس نکردم. مشکلات همیشه هستن، قدیمی ها حل میشن، مشکلات جدید میاد سر جاش،
یه زندگی میدونی یه چیز عادی. نمیتونم بگم وای از وقتی که من وارد 30 سالگی شدم فلان اتفاق برام افتاده یا روانم به هم ریخته یا همچین حرفایی. و فکر میکنم این موضوع خیلی منتالیه. مثلا آدمی که از سن 20 سالگی خودش رو آماده میکنه برای دهه 30 زندگیش، برای دهه 40 زندگیش که وای من اگر وارد 30 سالگی بشم دیگه بحرانش منو میگیره. مثلا 40 سالگی دوران نمیدونم چیه. یه چیزایی میگن یادم رفته اصطلاحشو میدونید چی دارم میگم. چون 10 سال 20 سال 15 سال خودش رو برای اون موضوع آماده کرده، واقعا هم وقتی مثلا به اون دهه از زندگیش میرسه درگیر اون بحران میشه. اما خب من هیچ وقت تو زندگیم به دهه 30 سالگیم با این چشم نگاه نکردم. به دهه 40 و 50 و 60 و حالا اگه زنده باشم نگاه نخواهم کرد اونطوری. و همه اینا به نظر من یک نامبره و من لذت میبرم از اینکه سنم داره زیاد میشه، به خاطر اینکه این نشون دهنده اینه که من 1 سال بیشتر تو این دنیا بودم، 1 سال تجربیات متفاوت تری رو داشتم، بیشتر خندیدم، بیشتر گریه کردم، بیشتر کنار عزیزام بودم و من هیچ دهه سنی رو بحران و درگیری نمیبینم. من حتی عاشق چین و چروک‌های صورتم هم هستم که دیگه بعد از 27 سالگی داره یه ذره بیشتر میشه، چون اینا نشون دهنده اینه که من زندگی کردم. مثلا خط خنده من نشون دهنده اینه که من خیلی خندیدم که خط افتاده. تنها چیزی که انجام میدم اونم نه به خاطر زیبایی، بوتاکس پیشونیه. اونم فقط به خاطر میگرنم، چون بهتون گفتم من میگرن دارم و سردردها و حمله های واقعا بدجور سردرد بهم دست میده و تنها چیزی که آرومم میکنه، نمیتونم بگم کامل کیوره، مثلا کامل سردردهای من از بین میره، نه، اما 1/3 1/4 میکنه سردردهای منو بوتاکسه. باز بوتاکس هم من سعی میکنم مثلا سالی 1 بار بزنم. میدونی اونجوری نیستم که 6 ماه بار 4 ماه بار برم و بوتاکس بزنم. البته اصلا منظورم این نیست که اگر شماها تغییراتی توی صورتتون انجام میدید بده، به هیچ عنوان. من اصلا تو جایگاهی نیستم که کسی رو جاج کنم. شاید خودم دلم بخواد منم یه کاری مثلا تغییری تو صورتم بدم بعداً. اما همه حرفم اینه که خوبه سنمون رو دوست داشته باشیم و مثلا تظاهر نکنیم به این که جوان‌تریم یا مثلا سنمون بیشتره یا هر چیزی. این سنها فقط عددن و مهم اینه که چطوری از روزگارمون داریم استفاده میکنیم، از لحظه هامون داریم استفاده میکنیم، چجوری میتونیم از زندگی لذت ببریم، چطوری میتونیم خاطرات بیشتری برای خودمون بسازیم. خیلی احساسی صحبت کردم. اوکی، من دیگه خیلی گشنمه. میدونید دیگه من آخر تمام پرونده ها گشنمه، جیش دارم گشنمه و الانم واقعا گشنمه، چون امروز من از صبح درگیر چند تا جلسه پشت سر هم بودم و قرار بود که اصلا از صبح ریکورد رو انجام بدم، اما تازه از ساعت 5 بعد از ظهر نشستم و الان دیگه تایم یه جوریه که وقت شامه و خب من خیلی ضعف کردم. شما رو به بخش کامنت سکشن میسپارم. منتظر کامنت های قشنگتون هستم. پیشا پیش اگر برام تبریک تولد مینویسید ممنونم ازتون. البته تا جایی که بتونم من همیشه جواب کامنت ها رو میدم، ولی خب حالا اینجا هم دارم میگم. مراقب خودتون باشید. به زودی تو پرونده دیگه میبینمتون.